معمای ادیان، نوشته دکتر شجاع الدین شفا. ناشر سایت اینترنتی شجاع الدین شفا. راوی ف ایرانی. ادیت و پخش آوای بوف. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقاء فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمام فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayaboof.com پیشگفتار. این کتاب آخرین نوشته شجاع الدین شفا، بزرگمرد فرهنگ ایران است که نگارش و تنظیم آن به شکلی که چاپ شده تنها ساعاتی قبل از بدرود همیشگی ایشان به پایان رسید. استاد از مدتها پیش آثار دیگری را در متن کار داشتند، ولی چون احساس می‌کردند که ضعف جسمانی و کهولت دیگر توان لازم و زمان کافی به ایشان نخواهد داد، تصمیم بر آن گرفتند که نگاشتن این کتاب را اولویت مطلق دهند. چرا که از نظر ایشان شرایط کنونی جامعه بین الملل و در میان آن وضعیت بسیار حساس و سرنوشت ساز امروز ایران ایجاب می کند که متن تکمیلی تازه‌ای در روند کتاب‌های سرشناس گذشته ایشان نگاشته شود. کتاب‌هایی که سرشناسترین آنها از سالها پیش به صورت متن‌های رسمی مبارزین راه آزادی ایران در آمده‌اند. بر اساس روش استاد شفا که خوانندگان ایشان با آن آشنایی کامل دارند، پیشگفتار و پایان این کتاب میبایست به شکل دیگری باشد، ولی متاسفانه عمر ایشان کفایت به این کار نکرد، به همان گونه که سمفونی‌های ناتمام شماری از بزرگان موسیقی جهان. بدین گونه این تنها نوشته شجاع الدین شفا است که پیشگفتار آن به قلم او نیست، قلمی که سالیان دراز بر کتاب‌هایی بسیار نقد نوشته بود. این بار استاد افتخار انجام این مهم را در بستر مرگ به من واگذار کردند. با توجه به مرتبه والای مؤلف، اگر من این جرأت را به خود می‌دهم، به خاطر وظیفه‌ای است که به من واگذار شده و درسی است که در آزادگی و ایران دوستی در محضر پدر بزرگوارم گرفتم و این هر دو را من اینجا به کار می‌گیرم که چند سطری را در مقدمه این آخرین کتاب مبارز پیر فرهنگ ایران زمین بنویسم. در صحبتی طولانی که چندی پیش با پدرم داشتم و موضوع آن تقریباً مثل همیشه درباره ایران و ایرانی بود، استاد درباره جوانان ایرانی که همواره طرف صحبت او بوده‌اند و آنان را نسل سازنده ایران سربلند فردا می‌نامید گفتند: من به خاطر نزدیکی پایان عمرم دیگر نخواهم توانست مثل همیشه پشتیبان و یاور فرهنگی این نسل جوان باشم که وظیفه مقدس آزادی ایران و بازسازی فرهنگی آن را به عهده دارد. از 30 سال پیش بنا به مسئولیت خاصی که برای خودم قائل می دانستم، کتاب‌های بسیاری را برای روشنگری و راهنمایی این نسل نوشتم و سرفرازم که امروز که چیزی به رفتن من باقی نمانده، نتایج این بیداری را به صورت موج خروشان نسل جوان و فریاد آزادی فرزندان دلیر ایران زمین می‌بینیم و می‌شنویم و در آینده نیز که من نباشم
نوشته‌های من همواره با آنان خواهد بود. پایان نفقه. از قرنها پیش در مبارزه طولانی و بی‌امان بین سیاهی و روشنایی در کشور ما، جبهه سیاهی‌ها تمام نیروهای زور و زر و اختناق را در اختیار داشته، همان گونه که امروز هم دارد، و در جبهه روشنایی ایرانیانی آزاده و وطنپرست و همواره هستند که با دست خالی ولی با توشه‌ای از میهن‌دوستی، آزادگی و نوبینی برپا خواستند. سرکردگی این نبرد بی‌امان را در یک جبهه جهل، حماقت و پسگرایی به عهده دارد و در جبهه دیگر فرشته نگهبان فرهنگ ایران. در این مبارزه مرگ و زندگی ایرانیان شکست‌هایی چند را در رویارویی خود با عمامه‌داران دیروز و امروز کشورشان تحمل کردند، ولی هرگز نبرد نهایی سرنوشت ساز را نباختند و تردیدی نیست که این بار هم همبستگی ایرانیان با فرهنگ پر افتخارشان پیروزی نهایی را از آن آنان خواهد کرد. امروز با نسل سازنده ایران سربلند فردا است که برای رسیدن به این آرزو در راهی قدم بردارد که انتهای آن پیروزی، آزادی و سربلندی ایران و ایرانی باشد. ایرانی که در آن جایی برای رمالی، غیب‌گویی، دروغ و حدیث خوانی نباشد و به جای آنها روشنایی، آزادگی و آینده نگری حکومت کند. در این راه پرنشیب و فراز، توشه‌ای از اراده و عشق به میهن، مشعلی روشنگر از نوشته‌های استاد بزرگ ما، راهنمایی با نام فرشته نگهبان فرهنگ ایران زمین، همراه فرزندان دلیر ایران زمین خواهد بود. استاد شجاع الدین شفا آن روز را که حتی لحظه‌ای هم در نزدیکی آن تردید نداشت نخواهد دید، ولی حضور همیشگی او را در صحنه مبارزه از ورای هر کلمه نوشته‌هایش برای همیشه میتوان احساس کرد. من به پیروی از اراده ایشان این آخرین کتاب و تمامی کتاب‌های برون مرزی این مبارز خستگی ناپذیر فرهنگ ایران را که تمامی عمر پربار خود را در آنها گذشته است، به نسل برپا خواسته جوان ایران هدیه می‌کنم و از یکایک آنها می‌خواهم که در پخش و اشاعه آن کوشا باشند. باشد که با همت این کاوه‌های دلاور امروز تجارت ننگین ضحاکان دکاندار دین به زودی و برای همیشه تعطیل شود و تنها شعاری که در زیر آسمان ایران طنین افکن باقی بماند این بانگ مردانه ابرمرد سخن ایران باشد که چو ایران نباشد تن من مباد. داریوش شفا. پاریس، اردیبهشت 1389، می 2010. فهرست مطالب. چند توضیح مقدماتی. 31. بخش اول، جهان یهود. 41. اسطوره آفرینش. 43. افسانه طوفان نوح. 57. داستان ابراهیم. 67. نقدهایی بر داستان توراتی ابراهیم. 77. داستان لوط. 89. از اسحاق تا یوسف. 93. داستان موسی. 105. داستان دو گوساله. 122. دوران پادشاهان اسرائیل. 135. افسانه داوود و جلیات. 137. داستان سلیمان. 147. نقش آسمانی و زمینی یهوه. 161. شکل یهوه. 162. مبالغه های یهوه. 164. اشتباه های یهوه. 167. فریبکاری های
یهوه 168 لزوم ترسیدن از یهوه 170 قوانین یهوه 174 سنت ختنه 175 بخش دوم جهان مسیحیت 179 از مریم تا مریم 181 بکارت مریم 187 عیسی در قرآن 188 عیسی و انجیل 190 ماجرای فارقلیت 193 معجزات عیسی 194 رسالت عیسی 196 تناقضات انجیل 198 ماجرای خر عیسی 199 بخش سوم جهان اسلام 201 مقدمه کوتاه 203 اسطوره جهنم 207 و اسطوره بهشت 209 جن در قرآن 215 ملائک در جنگ 218 اسطوره 7 آسمان 219 لیلة القدر 220 طیرن ابابیل 221 سلسال 222 دفتر اعمال 223 هاجر و مریم 224 داستان‌های ناشناخته یا واقعیت‌های شناخته شده 233 اصحاب کهف خفتگان غار 233 خفته 100 ساله 235 ذوالقرنین و یا یأجوج و مأجوج 237 گنج قارون 239 لقمان حکیم 241 موسی و خضر 242 یونس و ماهی 245 هاروت و ماروت 248 افسانه برج بابل 251 افسانه توراتی استر 252 محمد در مدینه 259 قرآن و مسیحیان 271 پیام به ملت عزیز ایران این کتاب را من برای این نوشتم که در آینده راهنمای همیشگی ایرانیان باشد. از شما می‌خواهم به محتویات آن توجه کنید و در راه ساختن ایران سربلند فردا تا آنجا که می‌توانید آن را به اجرا بگذارید. شجاع الدین شفا 27 فروردین 1389 چند توضیح مقدماتی. سال 2009 از جانب سازمان ملل متحد سال جهانی اخترشناسی آسترونومی اعلام شد با این هدف که مردم جهان را با واقعیت‌های شناخته شده جهان هستی یونیورس آشنا کند. بدین منظور از کشورهای مختلف جهان دعوت شد که با ترتیب دادن نمایشگاه‌ها و ارائه عکس‌ها و ماکت‌ها و ویدئوها و در عین حال ارقام و آمار و مدارک لازم برای پاسخگویی به پرسش‌های علاقه‌مندان از جانب استادان و کارشناسان علوم فضایی سهم خود را در این زمینه به عهده بگیرد. در شهر پاریس این برنامه از تاریخ 21 اکتبر 2009 در نمایشگاه بزرگی که در کاخ تروکادرو تشکیل شد به اجرا درآمد و شمار بسیار زیادی از علاقه‌مندان در آن شرکت جستند. طبق گزارش خبرگزاری‌ها چند صد برنامه دیگر از همین قبیل در پایتخت‌ها و شهرهای بزرگ بسیاری از دیگر کشورهای جهان نیز به اجرا گذاشته شد. از 20 سال پیش اسپکتروسکوپ دوربین فضایی بسیار نیرومندی با تلسکوپی به قطر 5.8 متر به نام دوربین هابل که قوی ترین دوربین نجومی جهان است مشغول به کار شده است که قادر است رویدادهای کائناتی کاسموس را در فاصله 2 میلیارد سال نوری ببیند و از آنها عکس برداری کند.
لازم به توضیح است که سرعت نور در هر ثانیه 300,000 کیلومتر است و سال نوری سالی است که 10 میلیارد کیلومتر را شامل می شود. بدین ترتیب این دوربین استثنایی نورهایی را ثبت می کند که هنگام تابش آنها نه تنها کره زمین ما به وجود نیامده بود، بلکه خورشیدی هم که این کره بدان تعلق دارد به وجود نیامده بود و از آن بالاتر کهکشانی نیز که منظومه شمسی ما یکی از میلیاردها خورشید آن است به وجود نیامده بود. بررسی هایی که در چنین شرایط انجام گرفت نشان داد که شرایط حاکم بر این بی نهایت بزرگ کائناتی دقیقاً همان شرایطی است که بر بی نهایت کوچک آن نیز حکم فرما است، بدین معنی که در نوک انگشت هر یک از ما 100 میلیون اتم انباشته شده است که هسته مرکزی هر کدام از آنها با سرعت 300,000 کیلومتر در ثانیه به دور خود در گردش است و نحوه این گردش درست همان نحوه گردش خورشیدهای بی نهایت بزرگ در دل کهکشانهای بی نهایت بزرگتر است. شاید عارف بزرگ ما هنگامی که می گفت دل هر ذره را که بشکافی آفتابیش در میان بینی جز برداشت واقعاً عارفانه ای از این سخن نداشت، ولی عملاً بر آن واقعیت سراسری و کائناتی انگشت نهاده بود که امروزه پیشرفته ترین دانش و تکنولوژی قرن 21 بر آن صحه نهاده است. سومین واقعیتی از همین قبیل را این بار از زبان زنده‌یاد علی دشتی در کتاب فراموش نشدنی 23 سال او میتوان شنید که وی یکی از جالبترین فصول آن را با نقل شعری از یک شاعر ناشناس آغاز کرده بود که گویای همان واقعیتی است که دوربین قدرتمند هابل با همه پیچیدگی‌هایش برای ما حکایت کرده است و آن شعر این است که زمین در جنب این نهتاق مینا چو خشخاشی بود بر روی دریا. آنچه در فصول بعدی این کتاب خواهید خواند داستان آن دنیای افسانه‌ای است که به دست این خشخاش ناچیز در طول قرنها و هزارها ساخته و پرداخته شده است و سیلهای خونی که از آدمی زادگان جاری کرده است. شمار کهکشانها گالاکسیز در جهان آفرینش. حدود 100 میلیارد کهکشان در جهان کائناتی وجود دارند که تاکنون تنها برای 200,000 از آنها کاتالوگ تهیه شده است. مجموع خورشیدهای کهکشانها 20 میلیارد است تا آنجا که شناسایی آنها امکان داشته است. کوچکترین کهکشانها 10,000 سال نوری قطر دارند. کهکشان شیری ما مجتمعی از خورشیدها است که از یک سوی این کهکشان تا سوی دیگر آن 100,000 سال نوری فاصله دارد. با سرعت 230 کیلومتر در ثانیه 972,000 کیلومتر در ساعت به دور خود میچرخد. گردش کامل آن 250 میلیون سال طول میکشد. 200 میلیارد خورشید و مواد زاینده خورشیدهای آینده را در خود دارد. منظومه شمسی ما گردش دورانی خود را در داخل این کهکشان در هر 250 میلیون سال انجام می‌دهد. خورشید ما و منظومه شمسی آن.
4.6 میلیارد سال پیش به وجود آمده است. 99.86% از کل آن انرژی را که در هنگام پدید آمدن آن بدو تعلق گرفته بود در خودش متمرکز کرده است. به مجموع سیارات این منظومه تنها 0.4% دیگر این انرژی تعلق می‌گیرد. از این مقدار نیز جز 0.4% آن به کره زمین و ماه آن تعلق نمی‌گیرد. مرگ این خورشید در صورتی که طبق قوانین حاکم بر جهان کائناتی صورت گیرد بدین ترتیب خواهد بود که در 5 میلیارد سال دیگر به علت پایان گرفتن انرژی درونی آن نخست تبدیل به غول سرخ رنگی با 100 برابر حجم کنونی آن در خواهد آمد و کرات مختلف خود را به صورت کوره‌های آتشین در خواهد آورد و در آن هنگام یک دیواره گازی پرتاب خواهد کرد که تمامی منظومه شمسی ما را از میان خواهد برد و از زمین ما تنها لکه بزرگی شبیه تخم مرغ نیمرو شده باقی خواهد ماند که در فاصله میلیون‌ها سال نوری قابل رؤیت خواهد بود. ولی برای اطمینان خوانندگان توضیح داده می شود که این واقعه زودتر از 5 میلیارد سال روی نخواهد داد. آنچه گفته شد مربوط بدین احتمال است که جریان وقایع طبق قوانین جاری جهان کائناتی صورت گیرد، ولی امکان آن نیز وجود دارد که مرگ منظومه شمسی ما به صورتی ضربتی و بسیار خشن روی دهد و این در صورتی است که کهکشان موسوم به آندرومدا که نزدیکترین کهکشان به کهکشان راه شیری ما است و همکنون با سرعت 970,000 کیلومتر در ساعت یعنی 275 کیلومتر در هر ثانیه به سمت این کهکشان در حرکت است و پیش بینی می شود که با برخورداری از چنین سرعتی تا 4 یا 5 میلیارد سال دیگر بدین کهکشان برسد. با چنان شدتی به کهکشان ما برخورد کند که اثری از آن در جهان کائناتی باقی نگذارد. شایسته تذکر است که دوربین فلکی هابل در جالبترین عکسی که در تمامی دوران 20 ساله فعالیت خود در 16 اکتبر 1994 گرفت، شاهد یکی از همین برخوردهای غول‌آسای کائناتی میان کهکشان موسوم به چریوت و کهکشان دیگر به نام اسکاپچر شد که به تعبیر کارشناسان ناسا یک تسونامی کائناتی را در جهان آفرینش پدید آورد. موج این تسونامی که در 500 میلیون سال نوری دور از منظومه شمسی ما روی داده بود، با سرعت 320,000 کیلومتر در ساعت چنان در پهنه کائنات گسترش یافت که چنان که پیش بینی شده است منجر به پیدایش میلیاردها خورشید تازه خواهد شد. کره زمین ما وقتی که در 22 میلیون سال پیش اثر زندگی در کره ما پیدا شد، 4.6 میلیارد سال از پیدایش این کره گذشته بود. از پیدایش ماهیان در کره زمین حدود 450 میلیون سال، از پیدایش خزندگان حدود 160 میلیون سال، از پیدایش حشرات حدود 120 میلیون سال، از پیدایش پرندگان حدود 100 میلیون سال و از پیدایش انسان حدود 700,000 سال می‌گذرد. تاکنون در حدود 50 میلیارد نوع موجود زنده در روی زمین به وجود آمده اند که امروزه
تنها 10 تا 15 میلیون آنها باقی مانده. حدود 450,000 نوع گیاه در روی زمین وجود دارند که نیمی از آنها را درختان گلدار یا درختان بیمیوه و یا درختان میوه‌دار را علفها و مراتع و سبزیهای بیابانی. بررسی هایی که توسط کارل سگان دانشمند سرشناس علوم فضایی انجام گرفته نشان می دهد که اگر عمر جهان خودمان را 1 سال فرض کنیم، اولین انسانها در ساعت 22:30 از آخر سال پیدا شدند و اولین تمدن‌ها در ساعت 23:59 و 20 ثانیه آغاز شده‌اند و در حال حاضر ما در ثانیه 59 از دقیقه 59 از ساعت 24 از آخرین روز از ماه 12 سال قرار داریم. در تهیه مطالب این بخش از کتاب اختصاصاً از 3 منبع زیر استفاده کردم. 1. کتاب کاسموس یا کائنات نوشته کارل سگان، سرشناسترین پژوهشگر جهان در زمینه مطالعات آستروفیزیکس، اخترفیزیک شناسی، استاد پژوهش‌های فضایی دانشگاه نیویورک و یکی از برجسته‌ترین کارشناسان سازمان ناسا در آمریکا. کتاب کاسموس او چندین سال پیاپی بست سلر کتاب‌های علمی نوع خود در آمریکا بود. خود او نیز تا پیش از مرگ نابهنگامش در سال 1996 پرخواننده ترین پژوهشگر مسائل فضایی در سراسر جهان به شمار می‌رفت. ساگان به مدت 12 سال اداره مجله علمی ایکاروس را به عهده داشت که از معتبرترین انتشارات رشته فانتولوژی یا پلنتولوژی یا اخترشناسی جهان بود. در این مدت بیش از 400 مقاله تحقیقی و 12 کتاب مستقل در همین رشته از او به چاپ رسید که هر کدام از آنها پس از انتشار به عنوان مرجع مورد بهره برداری وسیع بین المللی قرار گرفت. مجموعه این انتشارات سازمان مطبوعاتی ویژه‌ای را به نام کارل سگان پروداکشن LTD به وجود آورد که دارای 2 مرکز در نیویورک و در کالیفرنیا است. کتاب کاسموس کارل سگان به بسیاری از زبانهای مختلف جهان من جمله به زبان فرانسه ترجمه شده است. این ترجمه در سال 1981 توسط ادیشنز مازرین در پاریس منتشر شده است. 2. کتاب دائره المعارفی کوئید در فرانسه که هر جلد تازه آن از سال 1963 تا سال 2007 هر ساله در ماه اوت آن سال منتشر می شد و سال به سال محتویات بیشتر و به همان نسبت قطر زیادتری می یافت، چنانکه از چاپ اول 632 صفحه‌ای خود به چاپ 2190 صفحه‌ای سال 2007 رسید. این دائره المعارف توسط ادیشنز رابرت لافونت در پاریس با تیراژ 450,000 نسخه منتشر می شد و تمامی نسخه های آن در کوتاه مدتی به فروش می رفت. در این دائره المعارف به هر یک از مسائل مختلف زندگی جوامع بشری بر حسب تقدم الفبایی عناوین آنها فصل خاصی اختصاص یافته است که من در اینجا برگردان آن را بر اساس الفبای فارسی به شرح زیر نقل می کنم. امور آموزشی،
امور اخترشناسی، ادبیات، اقتصاد، امور نظامی، امور تاریخی، جغرافیا، جهانگردی، حمل و نقل، مسائل خبری، مردم شناسی یا دموگرافی، دولت‌ها و کشورها، زمین شناسی، زندگی اجتماعی، زیست شناسی، سینما، امور سیاسی، شخصیت‌های بزرگ تاریخ، امور علمی، امور مالی، امور مذهبی، مطبوعات، امور ورزشی، امور هنری. مطالبی که در این دائره المعارف به مسائل مختلف اخترفیزیک شناسی اختصاص یافته است، 4 بخش مجزا را با عناوین آسترونومی، آستروناوتیکوی، مترولوژی و ساینس دی لا تره شامل می شود که جمع آنها 95 صفحه کتاب از صفحه 260 تا صفحه 355، هر صفحه مشتمل بر 3 ستون و هر ستون شامل 98 سطر است. 3. رپورتاژ مجله هفتگی فیگارو مگزین فرانسه در 6 فوریه 2010 که اهمیت خاص آن انتشار عکس‌های در حد اعلی روشنی است که دوربین نجومی هابل در سلسله عکس‌های فضاکاوی خود از حادثه‌ای با اهمیت سرسام‌آور، یعنی از وقوع یک تسونامی کائناتی گرفته است که جنبه‌های مختلف این واقعه در این رپورتاژ توسط راجر ماوریس بونت، اخترفیزیکدان کمیته جهانی بررسی‌های فضایی در مقام رئیس علمی آژانس اروپایی فضاپیمایی ESA که بر ماجرای کار دوربین نجومی هابل از آغاز تا به امروز نظارت داشته مورد توضیح و عرض قرار گرفته است. پایان این فایل در صفحه 39. روخانی کتاب معمای ادیان نوشته شجاع‌الدین شفا، راوی ف ایرانی. فایل 2 شروع از صفحه 42. avogabooth.com بخش اول، جهان یهود. اسطوره آفرینش. در سرآغاز کتابی که با بیش از 2.5 میلیارد نسخه تیراژ و ترجمه به 2212 زبان و لهجه و توزیع در کشورهای تقریباً 200 گانه جهان با چندین میلیارد نفر خواننده در درازای قرون بست سلر ترین کتاب تاریخ شناخته شده است و بایبل نام دارد، ماجرای آفرینش 6 روزه کائنات چنین آمده است که در روز اول خدا آسمانها و زمین را می آفریند و فرمان می دهد که روشنایی پدید آید و آن را از تاریکی جدا می کند و روشنایی را روز و تاریکی را شب نام می دهد. در روز دوم آبهای زیرین را از آبهای بالایی جدا می کند و فلکی را در میان آنها قرار می دهد و فلک را آسمان می نامد. در روز سوم آبهای زیر آسمان را در یک جا جمع می کند تا خشکی ظاهر شود و خشکی را زمین می نامد و آبها را دریا و فرمان می دهد که در روی زمین درختان و گیاهان برویند و هر کدام از آنها بذرهای خاص خودشان را داشته باشند تا بارور و کثیر شوند. در روز چهارم نیرهایی را در فلک آسمان می آفریند
تا روز را از شب جدا کنند و آیات گذشته سالها و روزها و سالها باشند و به زمین روشنایی دهند. و 2 نیر خاص را به صورت نیرهای اعظم می آفریند. آن را که بزرگتر است برای سلطنت روز و آن را که کوچکتر است برای سلطنت شب، و ستارگان را نیز در آسمان جای می دهد تا روشنایی را از تاریکی جدا کند. در روز 5 به زمین فرمان می دهد که از انبوه جانداران پر شود و به پرندگان دستور می دهد که در آسمان به پرواز درآیند و به ماهیان دستور می دهد که در دریا حرکت کنند. پاورقی: در تورات از این ماهی‌ها به صورت تانینی نام برده شده که مفهوم غولان دریا یا نهنگ‌ها را دارد. این اصطلاح در چندین مورد دیگر نیز در عهد عتیق تکرار شده است. داخل پرانتز کتاب اشعیا باب 27، کتاب ایوب باب 7، مزامیر داوود مزمور 74، سفر تثنیه باب 32 پرانتز بسته. ادامه متن: در روز 6 آدم را به شکل خودش می آفریند و همه چرندگان و پرندگان و آبزیان دریاها را در زیر فرمان او قرار می دهد و آدم را نر و ماده می آفریند. و چون با خلقت آدم کار آفرینش او به پایان می رسد، احساس رضایت می کند و همه آفریدگان خود را برکت می دهد و بعد از آنکه از همه اینها فارغ می شود، روز 7 را که روز شنبه است به استراحت می گذراند و این روز را مبارک می خواند و آن را روزی مقدس اعلام می کند. در قرآن چون بنا به معمول این کتاب فصول خاصی به مطالبی معین اختصاص داده نمی شود، مطالب مورد نظر را می باید در خلال سوره های مختلف و آیه های آنها جست. در مورد خاص آفرینش 3 سوره بقره و اعراف و طه از دیگر سوره ها گویاترند. آسمان ها و زمین را در 6 روز آفریدیم. اعراف 54. و آنگاه عرش را آراستیم. سجده 2. و همه 7 آسمان را به صورت طبقاتی منظم ساختیم و زمین را در زیر آنها بگسترانیدیم. قاف 48. و خورشید و ماه را پدید آوردیم. ملک 3. تا هر کدام از آنها در اوقاتی معین به گردش درآیند. الرحمن 5. و سیر ماه را در منازلی معین از هلال تا بدر قرار دادیم تا بدین وسیله حساب سالها و روزها را نگاه دارید. یونس 5. پاورقی: جی کاتش در کتاب تحقیقی خود به نام جودایس اند کوران این تعبیر را برگرفته از 2 کتاب مذهبی یهودیان، تلمود اورشلیم و میراش می شمارد که هدف خداوند را از تغییر دادن شکل ماه از هلال به بعد مشخص کردن روزهای مختلف مذهبی برای یادآوری انجام فرائض دینی مؤمنین می دانند و تذکر می دهد که این 2 اثر در زمان محمد در نزد یهودیان عربستان مورد استفاده بوده است. همین پژوهشگر در تفسیر این آیه قرآن که اگر از تو بپرسند که سبب هلال و بدر ماه چیست، بدانان بگو که منظور از آن تعیین اوقات حج و نیز معاملات مردم است. بقره 189. می نویسد در مزامیر داوود نیز در تعبیری مشابه خطاب به یهوه گفته می شود که
تو که ماه را آفریدی تا مراحل گذشته زمان را برای آدمیان مشخص کند. مزمور 104 بند 19. ادامه من. و آسمان را به زیور اختران آراستیم. قاف 6. و چراغ ستارگان را برای راهنمایی شما در تاریکی های بیابان و دریا برافروختیم. انعام 97. و کوهها را ستونهای آسمان قرار دادیم. نازعات 27. و آبها را به صورت دو دریای شور و شیرین آفریدیم و آن دو را با حائلی از یکدیگر جدا کردیم. فرقان 53. و همه حیوانات را از آب آفریدیم که برخی از آنها بر شکم راه روند و برخی بر 4 پا. نور 45. و آدم را از خاک آفریدیم و به بهترین صورت آفریدیم. آل عمران 59 و مؤمن 64. و روح را بر او دمیدیم. هجر 29. و همه اینها را در 6 روز آفریدی و خسته هم نشدی. قاف 37. پاورقی. با آنکه در چندین مورد دیگر قرآن بر آفرینش جهان در عرض 6 روز تأکید نهاده است، در سوره فصلت آیه های 9 و 10 آمده است که زمین را در 2 روز آفریدی و آسمان را نیز در 2 روز و همه آنچه را که در روی زمین است در 4 روز دیگر. ضمناً اشاره‌ای آمیخته به ریشخند بدین گفته تورات خسته هم نشدی که خداوند روز 7 آفرینش را به رفع خستگی خود اختصاص داد. ادامه متن. در تورات گفته می شود که خداوند دید که آدم در باغ عدن تنها است و گفت که خوب است برای او مصاحبی بیافرینیم. پس خوابی سنگین بر آدم مستولی کرد و آنگاه یکی از دنده‌هایش را بیرون آورد و گوشت در جای آن گذاشت و از آن دنده که گرفته بود زنی بساخت و وی را نزد آدم آورد و آدم گفت این است استخوانی از استخوانهایم و گوشتی از گوشتم و از این جهت او را زن نامید. سفر پیدایش باب 2 23. قرآن به این مورد هیچ اشاره‌ای نمی‌کند. در تورات از موجود برتری که خداوند به شکل خود می آفریند تنها به صورت مرد و از زنی که از دنده او به وجود می آورد تنها به صورت زن نام برده می شود. اصطلاح آدم که هم در تورات و هم در انجیل به کار رفته از کلمه آدمه آمده که آن نیز از کلمه آدم به مفهوم کلی خاک گرفته شده است. تبدیل این اسم عام به یک اسم خاص یعنی آدم از اشتباه سن پول یا پولس قدیس معروف جهان مسیحی ناشی می شود که هنگام ترجمه ولگیت ترجمه یونانی تورات دو اصطلاح آدم به مفهوم برآمده از خاک و حوا به مفهوم مادر را اسامی خاص نخستین مرد و نخستین زن آفریده شده خداوند دانسته است. قرآن به این موضوع نیز اشاره این ندارد. در تورات از محلی که آدم پس از خلق شدن در آن جای داده شده به صورت باغ عدن یاد می شود و در وصف آن گفته می شود که باغی است که 4 رودخانه از آن می گذرند. این کلمه ادن یا کلمه عبری است که برای نخستین بار در سفر آفرینش باب 2 8 تا 10 به کار رفته و از ریشه بابلی ادینو آمده است که به طور کلی مفهوم باغ را دارد. قرآن
در 11 آیه در سوره های توبه، رعد، نحل، کهف، مریم، طه، فاطر، صاد، مؤمن، صف، بینه از این باغ به صورت جنات عدن نام میبرد و آن را ترکیبی از دو باغ جدا از یکدیگر معرفی میکند. داخل پرانتز الرحمن آیه های 46، 48 و 54. ولی در آیه 62 از همین سوره به وجود دو باغ دیگر اضافه بر این دو باغ نیز اشاره می کند. از باغ عدن در دو آیه قرآن به صورت فارسی فردوس یاد شده است. مؤمنون 11، اسراء 107. در تورات و انجیل نیز چندین بار از بهشت به همین صورت فردوس سخن رفته است. در غزلهای سلیمان گفته می شود عروس من فردوسی است که درهایش بسته است. غزلها باب 4 12. و در انجیل آمده است و عیسی در بالای صلیب به خطاکاری که با او به دار کشیده شده بود گفت امروز با من در فردوس خواهی بود. لوقا باب 23 43. و نیز آمده است میدانم که این مرد به فردوس برده شد. رساله دوم پاولس به قرنتیان باب 2 4. در آپوکالیپس نیز گفته می شود کسی که رستگار شود از درخت زندگانی که در فردوس خدا می روید خواهد خورد. مکاشفه یوحنا باب 2 7. در مورد آنچه بعد از خلقت آدم در بارگاه خداوند می گذرد تورات تذکر خاصی نمی دهد و بلافاصله آدم را در باغ عدن جای می دهد. ولی در قرآن در این باره یکی از اصولی ترین مطالب اسلامی به تفصیل بدین شرح مطرح می شود. هنگامی که آدم را از خاک آفریدیم به ملائک گفتیم که بر او سجده کنند و همه آنها سجده کردند. پاورقی در عرف مسلمانان سجده کردن تنها در برابر خداوند مجاز است، ولی این اصطلاحی است که در خود قرآن در این مورد به کار رفته است و طبعا مفهوم واقعی آن اظهار احترام فرشتگان به آدم و پذیرش سروری او بر ایشان است. ادامه متن. مگر ابلیس. پاورقی در 11 آیه قرآن از شیطان به همین صورت ابلیس نام برده می شود. بقره 34، اعراف 11، حجر 31 و 32، اسراء 61، کهف 5، طه 116، شعراء 95، سبا 10، صاد 74 و 75. ادامه متن. که از این کار سرباز زد و چون بدو گفتیم چه چیز باعث شده است که تو از سجده بردن به آدم خودداری کردی؟ گفت برای اینکه من برتر از اویم، زیرا که مرا از آتش آفریدی و او را از خاک. و ما بدو گفتیم بیرون شو و از آسمان فرود آ که اینجا جای غرور و سرکشی نیست و تو از این پس از جمله مطرودان ما خواهی بود. و شیطان گفت اکنون که چنین است به من تا روز قیامت که مردگان زنده خواهند شد مهلتی ده. و ما بدو گفتیم به تو مهلت میدهیم. آنگاه ابلیس گفت به خاطر رفتاری که با من کردی من آدمیان را کمین خواهم کرد و آنها را از پیش و از پس و چپ و راست از راه به در خواهم برد و تو در میان بسیاری از آنان جایگاهی نخواهی داشت. اعراف 10 تا 17. بدو گفتی برو و کارت را بکن، همانا که ما هر کس از اولاد آدم را که پیروی از تو کند همانند خود تو
به دوزخ خواهیم فرستاد. پس با جمله لشکریان سواره و پیادت آنها را در اختیار خود گیر و در اموال و اولاد نیز با آنان شریک شو و همه را به وعده‌های دروغین بفریب که وعده تو چیزی جز فریب نخواهد بود. ولی تو توانایی تسلط بر بندگان خاص ما را نخواهی داشت، زیرا اینان وکالت خود را به خدای خود سپرده‌اند. اسراء 62 تا 64. در آیه‌های دیگری از قرآن در همین باره گفته می شود: قسم به خداوند که فریب خوردگان تو را در روز حشر با شیاطین محشور می کنیم و پس همگی آنان را فرا می خوانیم تا گرد آتش جهنم زانو زنند. آنگاه بر هر یک از آنان که در برابر ما سرکشی کرده باشند و ما خود بهتر از هر کس بر احوالشان واقفیم، آتش دوزخ را مقرر می داریم، چنان که سرانجام هیچ یک از آنها بی عقوبت نمانده باشند و در عوض متقیان را به بهشت می فرستیم. مریم 68 تا 72. و شیطان می گوید: در عوض من نیز به بندگان گمراه شده تو فرمان خواهم داد تا گوش حیوانات خیش را ببرند. نساء 118. پاورقی: اشاره به سنتی که در عربستان عصر جاهلیت برقرار بوده و آن بریدن گوش شتران یا گاوها و گوسفندهایی بوده است که بتپرستان آنها را وقف قربانی برای بت‌های مورد پرستش خود می‌کردند. ادامه متن: در جای دیگر قرآن به محمد دستور داده می شود که چون خواهی تلاوت قرآن کنی، اول از شر وسوسه شیطان به خدایت پناه بر، زیرا شیطان را بر کسی که به خدا توکل کند تسلطی نیست. نحل 98. و باز در جای دیگر گفته می شود: چون عمر جهان به پایان رسد، شیطان کسانی را که فریب او را خورده اند به تمسخر گیرد که خدای ما از روی حق به شما امکان درست کاری داد و من برخلاف حق به شما وعده هایی دروغین دادم، پس امروز ملامتم مکنید، بلکه نفس های خودتان را ملامت کنید، زیرا امروز نه شما می توانید فریاد رس من باشید و نه من می توانم فریاد رس شما باشم، چون خودم نیز به شرکی که شما به اغوای من بدان روی آوردید معتقد نیستم. ابراهیم 22. پاورقی: در 68 آیه مختلف قرآن از شیطان به صورت مفرد و در 17 آیه دیگر به صورت جمع شیاطین یاد شده است. گلدزهیر در سخنرانی خود در نخستین کنگره خاورشناسان این موضوع را نشانی از تأثیر برداشت‌های مزدائی اورمزد و اهریمن در معتقدات اسلامی دانسته است. ادامه متن: تورات و قرآن هر دو از زندگی آدم و حوا در باغ عدن به تفصیل سخن میگویند، ولی برداشت‌هایشان در این باره کاملا متفاوت است. در تورات خداوند حیوانات و پرندگان را به نزد آدم می آورد و آدم به هر یک از آنها نام معینی می دهد که از آن پس آنها به همان نام خوانده می شوند. سفر آفرینش باب 2 10. ولی در قرآن این خود خداوند است که اسامی آنها را به آدم می آموزد و در این مورد با یک نوع زرنگی خاص در برابر ملائک عمل می کند که این آیه بدان اشاره دارد. و خداوند اسامی همه چیز را به آدم آموخت، آنگاه خود آن اشیاء را به ملائک عرضه داشت و گفت که اگر
برتری آدم را بر خود منکرید، اسامی اینها را بگویید. ملائک گفتند ای خدای بزرگ، ما چیزی را به جز آنچه تو خود به ما آموخته ای نمی‌دانیم. پس خداوند فرمود ای آدم، ملائک را به حقایق این اسامی آگاه ساز و آدم آنها را آگاه ساخت. آنگاه خداوند فرمود ای فرشتگان، اکنون دانستید که من بر همه پنهانی های آسمان و زمین و آنچه آشکار و نهان است آگاهم. بقره 31 تا 33. در تورات مار است که آدم و حوا را وسوسه می کند تا میوه درخت ممنوعه را بخورند و در قرآن شیطان است که چنین می کند و خود آنچه می خورند در تورات سیب است. پاورقی: در تورات نامی از سیب برده نمی شود و اشاره بدین میوه از اشتباهی ناشی می شود که قدیس بزرگ مسیحی جرونیمو در ترجمه یونانی خود از اصل عبری تورات به زبان یونانی وولگیت کلمه مالوم را که هم معنی ممنوع و هم معنی سیب دارد به مفهوم دومی آن ترجمه کرده و نتیجه گرفته است که میوه‌ای که آدم و حوا خوردند سیب بوده است. ادامه متن: و در قرآن گندم، هرچند که خوردن گندم چندان جاذبه ای ندارد که به ارتکاب گناه ارزش داشته باشد. در تورات از درخت زندگی نیز نام برده می شود که در باغ عدن روییده است و خوردن میوه آن زندگی جاوید می دهد، ولی به آدم و حوا امکان خوردن آن داده نمی شود. در مورد آنچه پس از اخراج آدم و حوا از باغ عدن و استقرار آن دو در زمین روی می دهد نیز برداشت تورات با برداشت قرآن اختلاف دارد، زیرا در تورات آدم با حوا همخوابگی می کند و حوا باردار می شود بی آنکه سخنی از توبه به آن دو به میان آید. ولی در قرآن آدم از بابت گناهی که کرده است توبه می کند و خدا توبهش را می پذیرد. بقره 37. و برای او لباس می فرستد تا فرزندان آدم نیز لباس پوشیدن را یاد بگیرند. مفسرین قرآن در قرون بعدی به استناد احادیثی که در طول زمان ساخته شدند روایت کرده اند که آدم پس از سقوط از بهشت به قله کوهی در جزیره سراندیب یا سریلانکای کنونی افتاد که به همین جهت قله آدم نامیده می شود و زیارتگاه سالانه صدها هزار نفر است و حوا به جده در بندر کنونی عربستان سعودی در نزدیکی مکه افتاد. شیطان نیز که به همراه آن دو از بهشت بیرون رانده شد به اصفهان پرتاب شد. پس از استغاثه آدم به درگاه خداوند بدو اجازه داده شد که دوباره او و همسرش به یکدیگر ملحق شوند و سرانجام این دو در محلی میان مشعرالحرام و عرفات به هم میرسند. اما شیطان پایگاه اصلی خود را همچنان در شهر اصفهان نگاه می‌دارد. بر مضمون توراتی آفرینش تا به امروز انتقادهای فراوان صورت گرفته و بر ناهماهنگی‌ها و اشتباه‌های آن از جانب روشنگران قرن فروغ و بعد از آن انگشت بسیار نهاده شده است که بیش از 100 مورد از آنها را در کتاب لا بایبل ان فاین اکسپلیکوی ارزیابی نهایی کتاب مقدس ولتر میتوان یافت و شاید
جالبترین این انتقادها این باشد که با آنکه در شرح مربوط به روز ششم آفرینش از خلقت آدم و حوا به صورت یک جفت مرد و زن نام برده شده، در باب بعدی آن گفته می شود که خداوند دید که آدم تنها است و گفت بهتر است مصاحبی برای او بسازیم و بدین منظور او را به خواب برد و دندش را بیرون آورد و از آن حوا را ساخت. با این همه ایرادهایی اساسی تر را در مدارکی میتوان یافت که در سال 1872 به صورت مجموعه الواحی توسط هیئت باستانشناسی انگلیسی در عراق به دست آمد و اکنون این الواح در اختیار بریتیش میوزیوم لندن قرار دارند. پاورقی: در فصل مربوط به طوفان نوح توضیح بیشتری در این باره داده شده است. ادامه مطلبی که در 11مین لوحه این مجموعه نوشته شده است روشن می کند که تمامی اسطوره توراتی آفرینش در هزاره دوم پیش از میلاد در بابل ساخته شده و تازه خود آن نیز از منظومه قدیمی تری متعلق به 4 هزاره پیش اقتباس شده است. منظومه بابلی چنین آغاز می شود که خدایان تمام دنیا را از آب آفریدند در آن وقتی که لجه‌ای یا گردابی دور تا دور زمین را فرا گرفته بود و زمین سطحی مدور بود که بر گرد آن کوه‌ها افراشته شده بودند و سقف آسمان بر آنها تکیه داشت و خدایان آبهای شور را از آبهای شیرین جدا کردند و 4 رودخانه بزرگ را در زمین جاری کردند و آنگاه روییدنی‌ها و درندگان و چرندگان و پرندگان و ماهیان را آفریدند و سپس روح زندگی توسط دوماساگا خدای مذکر و کاتو مادوک خدای مؤنث در همه آنها دمیده شد. در اسطوره قدیمی تری که بدان اشاره شد گفته می شود که الهه نیمتو خاک زمین را با خون یکی دیگر از خدایان در می آمیزد و از آن خمیری می سازد که نخستین مرد و زن از آن به وجود آورده می شود. این منظومه بابلی در کتابی با عنوان زمانی که خدایان انسانها را می آفریدند در کلکسیونی به نام افسانه‌های اساطیری تمدن‌های بین النهرین که توسط پژوهشگری به نام ساموئل کرمر گردآوری شده به چاپ رسیده است. در همین منظومه بابلی اسطوره آفرینش 7 روزه کائنات و آنچه در جریان این 7 روزه به صورت روز به روز انجام شده را به همان صورت توراتی آن میتوان یافت. به نوشته تورات آدم پس از آغاز زندگی در زمین با زن خود زندگی می کند و او باردار می شود و قابیل را به دنیا می آورد و بار دیگر باردار می شود و هابیل را می زاید و هابیل گله‌بان و قابیل کشاورز می شود و بعد از گذشت ایام قابیل از محصول زمین خود برای هدیه به خداوند میوه می آورد و هابیل بره‌ای تازه زاده شده را و خداوند هدیه هابیل را میپذیرد و هدیه قابیل را رد می کند و به همین جهت قابیل در صحرا برادرش را میکشد و این اولین خونی است که بر زمین ریخته می شود. بعداً قابیل با زوجه خود زندگی می کند و او باردار می شود و فرزندی می زاید. از اینجا تا آخر باب 4 سفر آفرینش شرح یک نواخت فرزندانی است که نسل به نسل از آدم پدید می آیند و فهرست کلی آنها و تعداد سالهایی که عمر کرده اند بدین قرار است. آدم
930 سال. اوشعیس 912 سال. انوش 905 سال. قینان 910 سال. مهلئیلی 895 سال. بارد 962 سال. خنوخ 365 سال. منوشاله 969 سال. لمک 787 سال و لمک صاحب فرزندی به نام نوح می شود که طوفان در زمان او اتفاق می افتد. بدین ترتیب از هبوط آدم تا طوفان نوح 8370 سال می گذرد. در قرآن داستان هابیل و قابیل تقریباً به همان صورت توراتی آن نقل شده، با این ویژگی که شدیداً بر آن مهر اسلامی زده شده است. و بخوان بر مردمان حکایت دو فرزند آدم هابیل و قابیل را که خواستند قربانی کنند، ولی ما قربانی یکی از آنها را پذیرفتیم و قربانی آن دیگری را نپذیرفتیم. و قابیل به برادرش گفت که البته تو را خواهم کشت، ولی وی جواب داد که خدا قربانی پرهیزکاران را پذیرا است و اگر تو به کشتن من دست برآوری، من هرگز به قتل تو دست نخواهم زد، زیرا از خدای تعالی می ترسم و از او می خواهم که گناه کشتن من و گناه مخالفت تو هر دو به خود تو بازگردند تا از جهنمیان شوی و به جزای ستمکاران برسی. ولی نفس قابیل او را بر کشتن برادرش ترغیب کرد و از این بابت در صف زیانکاران درآمد و خدا کلاغی را فرستاد تا زمین را به چنگال بخراشد و به قابیل نشان دهد که چگونه میتواند بدن بیجان برادرش را در خاک پنهان کند. وی با خود گفت وای بر من، آیا من از این کلاغ عاجزترم تا نتوانم جسد برادرم را زیر خاک پنهان کنم؟ پس چنین کرد، اما سخت از کار خود پشیمان شد. بدین سبب بر بنی اسرائیل حکم فرستادیم که هر کس نفسی را بدون حق قصاص کند یا بی آنکه مقتول فسادی در زمین کرده باشد به قتل برساند، مانند آن است که همه مردم را کشته باشد. سوره مائده 27 تا 32. پس از نقل ماجرای هابیل و قابیل، بقیه روایت توراتی مربوط به شجره‌نامه وارثان آدم و حوا در قرآن نادیده گرفته می شود و بی فاصله به موضوع طوفان نوح پرداخته می شود. پایان این فایل در صفحه 56. روخانی کتاب معمای ادیان، نوشته شجاع‌الدین شفا، کتابخوان ف ایرانی. فایل 3. شروع از صفحه 57. AvoyeBook.com. افسانه طوفان نوح. تورات پس از نقل مبسوط شجره‌نامه فرزندان آدم و حوا در طول 10370 سال ماجرای شگفت‌آور پسران خدا را نقل می کند که طوفان نوح به خاطر آنها صورت می گیرد. خلاصه باب 6 داستان سفر آفرینش که بدین ماجرا اختصاص یافته چنین است: آدمیانی که از نسل آدم و حوا و فرزندان آنها زاده شده اند روز به روز زیادتر می شوند و پسران و دخترانی به دنیا می آورند
بسیاری از این دختران زنانی زیبا هستند که مورد علاقه پسران خدا قرار می‌گیرند و اینان از آسمان به زمین می‌آیند و با ایشان ازدواج می‌کنند و از این ازدواج‌ها فرزندانی متولد می‌شوند که تنومندتر و مقتدرتر از مردم معمولی هستند. پاورقی: مفسرین تورات از دیرباز این پسران خدا را ملائکی دانسته‌اند که قبلاً در خدمت یهوه به سر می بردند و در کتاب ایوب نیز به همین صورت از آنان یاد شده است. ولی این ملائک با پایین آمدنشان به روی زمین و همخوابگیشان با دختران زمینی جنبه آسمانی خود را از دست می دهند و تبدیل به مردان نیرومندی می شوند که مافوق آدمیان معمولی هستند و در اصطلاح عبری چنین کسانی جبار یا جیبورین خوانده می شوند. بعداً در سفر اعداد تورات باب 13 بندهای 30 تا 38 گفته می شود که اطرافیان موسی پس از خروج یهودیان از مصر و رسیدنشان به مرزهای کنعان در صدد تصرف ارض موعود خود برآمدند. ولی کسانی از آنها که برای بررسی اوضاع وارد آنجا شدند در بازگشت گفتند که ما توانایی این کار را نداریم، زیرا این سرزمینی است که مردانی مافوق بشر آنجا را در اشغال خود دارند و آنها غولانی هستند که ما در برابر آنها ملخ‌های ناچیزی بیش نبودیم و یقیناً خود آنها هم به همین صورت به ما می‌نگریستند. پایان نقل قول. در تورات از این مردان استثنایی با عنوان بنی الوهیم، بنی الوهیم یاد می شود که معنی پسران خدا را می دهد. در کتاب اول پادشاهان باب 29 19 اینها سپاهیان خدا شمرده شده اند. ادامه متن. و دیگر به آسانی زیر بار پیروی از یهوه نمی روند و از دیدگاه یهوه این نافرمانی آنان شرارت به حساب می آید. بدین جهت وی از آفرینش انسانها پشیمان می شود و تصمیم می گیرد که همه آنها را همراه با سایر موجوداتی که آفریده است، یعنی حیوانات و پرندگان و حشرات، در طوفان فراگیری که پدید می آورد غرق کند. ولی نوح را می بیند که مردی عادل است و همواره به راه اطاعت او می رود. لاجرم او و نزدیکانش را از هلاکت برکنار می دارد و این موضوع را به آگاهی خود او می رساند و دستور می دهد که مشغول ساختن یک کشتی شود تا او و همراهانش در آن جای گیرند و از غرق شدن نجات یابند و دقیقاً معین می کند که مشخصات این کشتی چه می باید باشد. و خدا به نوح گفت برای خود کشتی بساز به طول 300 ذراع و عرض 50 ذراع و ارتفاع 30 ذراع. پاورقی: در اصل عبری تورات از این واحد به صورت اماه یاد شده که معادل 52.5 سانتی متر امروزی است. خود این واحد طول نیز از مقیاس طولی بابلی ها گرفته شده که اماتو نامیده می شده است. ادامه متن. و برای آن دریچه‌ای بساز که روشن بماند و در آن طبقات تحتانی و فوقانی بساز و حجره ها بنا کن و درون و بیرونشان را
قیراندود کن. پایان نقل قول. سپس بدو دستور می دهد که چون کشتی آماده شود از کلیه حیوانات روی زمین 7 حیوان نرینه و مادینه از جمع آنهایی که حلال گوشتند و 2 حیوان نرینه و مادینه از آنهایی که خوردنشان حرام است و از پرندگان آسمان نیز 7 در کشتی بیاورد و برای همه آنها آذوقه فراهم کند و در هنگامی که میباید طوفان آغاز شود او و همسرش و پسران او و همسرانشان نیز داخل کشتی شوند و خدا خود در ورودی و خروجی آنها را پشت سرشان خواهد بست. چنان که مقرر شده بود 1 هفته پیش از شروع طوفان خداوند به نوح خبر می دهد که 7 روز دیگر طوفان شروع می شود و 40 روز و 40 شب پیاپی باران می بارد. روز 17 از ماه دوم در سال 600 از زندگانی نوح روزنه آسمان گشوده و چشمه‌های لجه عظیم شکافته می شود و 40 روز و 40 شب باران بیوقفه بر زمین می بارد، چنان که همه کوه‌ها از آب پوشیده می شوند و هر موجود جاندار از بهائم و پرندگان و حشرات خزنده و جمیع آدمیان می میرند. در 40مین روز خداوند نوح و همراهان او در کشتی را به یاد می آورد و باد را فرمان می دهد که بر زمین بوزد و باران را که بایستد و باران می ایستد و آبها رفته رفته فرو می نشیند و قله های کوه پدیدار می شوند و در روز 17 از ماه 7 کشتی نوح بر کوه آرارات می نشیند. در این هنگام نوح دریچه کشتی را می گشاید و کبوتری را رها می کند، اما کبوتر جایی برای نشستن نمی یابد و به ناچار به کشتی باز می گردد و نوح 7 روز دیگر درنگ می کند و باز کبوتر را رها می کند و این بار کبوتر در حالی که برگ زیتونی در منقار دارد باز می گردد و نوح در می یابد که آب در روی زمین کمتر شده است و برای 3مین بار 7 روز دیگر کبوتر را رها می کند و این بار دیگر کبوتر بر نمی گردد. سرانجام در روز اول از ماه اول سال 601 زندگی نوح زمین به کلی خشک می شود و خدا به نوح دستور می دهد که اینک تو و زنت و پسران تو و زنانشان از کشتی بیرون بیایید و همه حیواناتی را نیز که در کشتی هستند خارج کنید تا دوباره بر زمین پراکنده شوند و تولید مثل کنند. و نوح پس از خروج از کشتی مذبحی برای خداوند به پا می کند و از هر حیوان حلال گوشت و هر پرنده که در کشتی بودند قربانی هایی برای یهوه در آتش مذبح می گذارد و خداوند بوی خوش کباب آنها را می بوید و با خود می گوید که از این پس دیگر زمین را به سبب شرارت آدمها لعنت نکنم و بگذارم آنها کشاورزی و گله‌داری خود را در روز و شب و زمستان و تابستان ادامه دهند و جمیع حیوانات زمین و پرندگان آسمان و ماهیان دریا را در زیر فرمان آنها قرار دهم تا آدمیان از آنها برای خود طعام تهیه کنند. خلاصه شده از بابهای 7 و 8 سفر پیدایش. درباره همین طوفان در قرآن آمده است و به نوح وحی کردیم که به ساختن کشتی در حضور ما و به دستور ما مشغول شو و او به ساختن کشتی پرداخت و چون از این کار فارغ شد
به او خطاب کردیم که از هر جفتی 2 فرد نر و ماده بردار و با جمیع زن و فرزندانت و آنهایی که به تو ایمان آورده اند به کشتی برو تا به نام خدا کشتی روان شود و به ساحل نجات برسد. هود 38 تا 40. و به نوح گفتیم که همه اهل بیت خود را بجز آن فرزندت که به هلاک او تصمیم گرفته ایم به کشتی بنشان و چون با همراهانت در کشتی نشستی ما را تسبیح گوی. مؤمنون 27 و 28. و چون موعد قهر ما فرا رسید از تنور آتش آب بجوشید و کشتی بر روی امواج مانند کوه به گردش درآمد تا آن هنگام که به زمین خطاب شد که آب را فرو بر و به آسمان خطاب شد که باران را قطع کن و آب به یک لحظه خشک شد و کشتی بر روی کوه جودی قرار گرفت. پاورقی: محل این کوه دقیقاً معلوم نیست. احتمالی که بیشتر مورد قبول است آن را یکی از کوهستان‌های مرکزی عربستان می‌داند. ادامه متن. و به نوح خطاب شد که از کشتی فرود آی که سلام و برکات و رحمت ما بر تو و بر آن امتها و قبایلی باد که با تو همراهند. هود 41 تا 48. و نوح را با همه آدمیان و حیواناتی که در کشتی وی بودند به ساحل سلامت رسانیدیم و باقی مردم را در دریا غرق کردیم. شعرا 119. و البته این حکایت نوح از اخبار غیب است که پیش از آن که ما آن را به تو وحی کنیم تو و قومت از آن خبری نداشتید. هود 49. پایان نقل قول. همین مضمون در چند سوره دیگر قرآن تکرار شده است. میان روایت قرآنی طوفان نوح و اصل توراتی آن این اختلاف وجود دارد که کشتی نشینان تورات جمعاً 8 نفرند که عبارتند از نوح و همسرش و 2 فرزند نوح و لوط با همسرانشان. ولی در روایت قرآنی خدا به نوح امر می کند که زن خودش و زن لوط را که به شوهرانشان خیانت می کنند و نیز یکی از پسرانش را که گفته بود به کوه بلندی می رود تا آب به او نرسد و ضرورتی برای رفتن در کشتی نمی بیند به کشتی خود راه ندهد و این پسر همراه با سایر مردم در آب غرق می شود. آخرین لوحه این مجموعه که لوحه 11 نام دارد حاوی منظومه ای اساطیری است که به صورتی آشکار افسانه طوفان نوح تورات از آن گرفته شده است. خلاصه این منظومه که کشف آن خود طوفان دیگری را چه در جهان باستانشناسی و چه در دنیای مذهبی برانگیخت از روی ترجمه متن کامل آن که در سال 1969 در لندن به چاپ رسیده است چنین است: خدایان بزرگ 4گانه آنو، بعل، نیبیب، انوکی از آفرینش آدمیان پشیمان می شوند و در یک جلسه کنکاش در کنار نهر فرات تصمیم می گیرند که همه آدمها را همراه با دیگر موجودات زمین با طوفانی از آب از میان ببرند. ولی خدای آبها که در این جمع حضور دارد قلباً با نابودی نوع بشر مخالف است. بدین جهت محرمانه تصمیم خدایان را به نیزارهای کنار فرات خبر می دهد و آنها نیز پیام را
به گوش ماهیگیری به نام اوتاناپیشتیم میرسانند و بدو هشدار میدهند که هرچه زودتر خانه ای را که در ساحل رودخانه برای خودش ساخته است خراب کند و از چوب آن یک کشتی بسازد و زن و فرزند و اساس خانه خود و نیز یک جفت نر و ماده از هر یک از چرندگان و پرندگان را در آن جای دهد تا از این راه زندگی در روی زمین ادامه یابد، زیرا که به زودی مرگ به سراغ همه زندگان خواهد آمد. اوتاناپیشتیم این توصیه خدای آبها را میپذیرد و کشتی بزرگی به طول 120 ذراع میسازد و خانواده و 4 پایان خود و جفتهایی از هر کدام از حیوانات و پرندگان منطقه خویش را در آن جای میدهد. در این ضمن موعد تعیین شده توسط شمس خدای آفتاب فرا میرسد و دریچه طوفان گشوده می شود و 6 روز و 6 شب باران سیلاسا از آسمان می بارد و آب از زمین می جوشد. وقتی که در سپیده‌دم روز 7 طوفان آرام می گیرد، همه آدمیان و چرندگان و پرندگان نابود شده اند و فقط اوتاناپیشتیم و همراهان او در کشتی وی که بر قله کوه نیسیر به خاک نشسته است زنده میماند. برای اطمینان از فرو نشستن طوفان، اوتاناپیشتیم کبوتری را از کشتی به بیرون میفرستد که وی پس از مدتی به علت آنکه جایی برای نشستن نیافته است باز میگردد. بعداً کلاغی را به همین منظور میفرستد، ولی این بار کلاغ باز نمیگردد. آن وقت کشتی نشینان اعم از آدمیان و چرندگان و پرندگان از آن بیرون می آیند و دور تازه‌ای از زندگی در روی زمین آغاز می شود. پایان نقل. ترجمه بخش پایانی این داستان در حماسه گیلگمش عیناً چنین است: در آغاز 7مین روز طوفان کبوتری را از کشتی بیرون آوردم و پرواز دادم، رفت و بازگشت. اندکی دیگر پرستویی را بیرون آوردم و پرواز دادم، او نیز رفت و بازگشت، زیرا جایی برای نشستن نیافته بود. بار دیگر کلاغی را بیرون آوردم و پرواز دادم، رفت و دید که آبها فرو نشسته بودند. خورد و بازی گوشی کرد ولی باز نگشت. آن وقت گوشت قربانی را بر بالای کوهی که کشتی بر آن نشسته بود روی آتش گذاشتم و خدایان بوی دلپذیرش را شنیدند. پایان نقل قول. باید یادآوری شود که روایت بابلی آشوری طوفان، شمس خدای آفتاب این طوفان را برای این به وجود آورده است که تنها مردم چوتوپاک این شهر در محلی قرار داشته است که اکنون میان بغداد و هله واقع است و ابوهیه نام دارد را که فاسد شده اند تنبیه کند و نه همه آدمیان را، و این یهوه است که شدت عمل را زیادتر کرده است. نقاط ضعف داستان توراتی نوح از دیرباز برای پژوهشگران، حتی کسانی از خود یهودیان من جمله باروخ اسپینوزا، شناخته شده بوده است. از میان این نقاط ضعف به خصوص میتوان بر 2 نکته انگشت نهاد. نکته اول این است که یک کشتی ولو آنکه کشتی محقر نوح نباشد، بلکه کشتی باشد که با پیشرفته ترین تکنولوژی عصر حاضر ساخته شده باشد،
در ابعادی که در تورات دقیقاً تعیین شده است، نه تنها نمیتواند همه چرندگان و خزندگان و پرندگان را جفت جفت در خود بپذیرد، بلکه نمیتواند حتی تعدادی از حیوانات بزرگ جسته را هم در خود جای دهد، چه برسد به آنکه تمامی جانداران روی زمین به داخل آن رانده شود. طبق آماری که در سالنامه بسیار معتبر کوئید نقل شده، از هنگام پیدایش موجودات زنده بر روی زمین تا کنون در حدود 50 میلیارد نوع موجود در روی زمین زیستند که در جهان امروز تنها 1/8000 از آنها باقی مانده‌اند. از این تعداد تا کنون از جانب کارشناسان زیست شناسی برای 7.8 میلیون آنها شناسنامه صادر شده است، ولی طبق برآوردها هنوز 60 تا 80 میلیون نوع دیگر به خصوص حشرات وجود دارند که صورت برداری نشده و شناسنامه دریافت نداشتند. لازم به توضیح است که 36 صفحه از نشریه علمی کوئید که هر صفحه آن شامل 3 ستون و هر ستون شامل 100 سطر است، به توضیحات جامع و دقیقی درباره تاریخچه پیدایش و مرگ این موجودات زنده روی زمین از آغاز تا کنون اختصاص داده شده است. نکته دوم این است که از نظر فیزیکی حتی اگر هم ریزش بیوقفه باران به مراتب بیشتر از 40 شبانه روز مورد روایت تورات به طول انجامیده باشد، ممکن نیست آبهای روی زمین به اندازه‌ای بالا بیایند که کوهی چون آرارات را با 5165 متر ارتفاع در زیر خود بپوشاند. و اگر تورات چنین افسانه ای را روایت کرده است، به خاطر این است که نویسندگان سفر آفرینش رونوشت ناشیانه و مبالغه آمیزی از افسانه‌های باستانی کهن‌تری را به عنوان ماجرایی که در تاریخ مورد نظر آنها اتفاق افتاده ارائه کردند. لازم است در این باره توضیحات بیشتری به خوانندگان داده شود. در سال 1872 یک هیئت باستانشناسی انگلیسی در بین النهرین که به سرپرستی جی اسمیت اداره میشد، به یک سلسله الواح بابلی دست یافت که حماسه باستانی گیلگمش، مهمترین اثر ادبی دوران باستان، تدوین شده در اواخر هزاره دوم پیش از میلاد از جمله آنها بود و معلوم شد که خود این حماسه نیز اقتباسی از یک منظومه قدیمی تر متعلق به 2000 سال پیش از آن است که در سومر سروده شده بوده است. در قرآن طبعاً ماجرای طوفان نوح نمی توانسته است با اشاره به پسران خدا که حتی بردن نام آنها هم کفرآمیز بوده همراه باشد، ولی این امر نمی تواند مجوزی بر این قرار گیرد که یک برداشت دستکاری شده دیگر از همین قبیل در جای آن گذاشته شود. یعنی خدایان قبایل بتپرست عربستان زمان محمد که در تاریخ تعیین شده طوفان نوح در تورات اصولاً وجود خارجی نداشته اند، جای این پسران خدا را بگیرند. و اتفاقاً این درست همان کاری است که در آیه 23 سوره نوح صورت گرفته است. یعنی در این آیه واد و سوآ و یغوث و یعوق و نصر بت‌های مورد پرستش قبایل یمنی و قبایل ثمود و همدانی و صائبی جده و مدینه و مکه به صورت همان پسران خدایی
نام برده شده اند که شرارت آنها خدا را به برانگیختن طوفان نوح واداشته بود. درباره این دستکاری مقاله‌ای تحقیقی به قلم ای رایکمن در مجله معروف میوزئون بلژیک شماره 26 سال 1951 با عنوان آیین‌های اعراب در دوران ماقبل اسلامی Les Religions Arabes Pres Lamicus به چاپ رسیده است. پایان این فایل در صفحه 66. روخانی کتاب معمای ادیان نوشته شجاع الدین شفا، کتابخوان ف ایرانی، فایل 4 شروع از صفحه 67. ادیت و پخش آوای بوف. avayaboof.com داستان ابراهیم. پس از گذشت 13337 سال بر هبوط آدم به روی زمین و گذشت 2967 سال بر طوفان نوح، مردی که بعداً پیامبر بزرگ آیین توحیدی یهود و مسیحیت و اسلام شناخته می شود و به همین جهت این آیین‌ها آیین‌های ابراهیمی نام می گیرند، در شهری به نام اور در کلده متولد می شود. پاورقی، این شهر که در دوران آبادی خود مهمترین شهر بین النهرین به شمار می آمده و در 4000 پیش پایتخت سومر بوده است، در کنار رود فرات قرار داشته است، ولی اکنون باستانشناسان توانستند فقط بقایای ویران شده آن را در محلی که تل المغیر و تل العبید نامیده می شوند از زیر خاک بیرون آورند. از نظر مذهبی شهر اور در تمدن‌های باستانی شهرت خود را مرهون پرستش خدای ماه بوده که پیروان زیادی در دیگر شهرهای بین النهرین من جمله شهر حران که به نوشته تورات ابراهیم به اتفاق زن خود و پدرش و نابرادری خودش لوط بدانجا سفر کرده اند داشته است. ادامه متن. و از جانب پدر آبرام نام می‌گیرد. در سنین جوانی با زن زیبایی به نام سارا ازدواج می‌کند، ولی یک شب یهوه را که هنوز برای قوم اسرائیل شناخته شده نیست در رویا می‌بیند که از او می‌خواهد شهر زادگاهش را ترک کند و به سوی سرزمینی که وی بدونشان خواهد داد برود. و آبرام به اتفاق پدرش تاره و همسرش سارا و برادرزادش لوط از اور راهی شهر حران می شود. پاورقی. شهر باستانی حران شهری در فاصله 1.5 ساعت راه به سوی شمال غربی شهر کنونی همین نام در سوریه قرار داشته است. ادامه متن. اقامت آنان در این شهر مدت زیادی به طول می انجامد، به طوری که هنگام ترک حران آبرام 75 سال دارد. پدر او تاره در 205 سالگی در همین شهر می میرد. بار دیگر یهوه به خواب آبرام می آید
و بدو دستور می‌دهد که این شهر را نیز ترک گوید و به سوی سرزمینی که بدو نشان خواهد داد حرکت کند. و آبرام به اتفاق زوجش سارا و برادرزادش لوط همه اندوخته ای را که در مدت توقف خود در حران فراهم کرده است برمی دارد و از حران به سوی سرزمین کنعان می رود و سرانجام در محلی به نام شکیم پاورقی. شکیم شهری باستانی است که در زمان حکومت جانشینان اسکندر بر فلسطین نیپولیس نامیده میشد و امروزه ناپلوئیز خوانده می شود. بقایای شهر کهن شکیم که از زیر خاک بیرون آورده شده اکنون تل‌البلته نام دارد. ادامه متن. پا به خاک کنعان می‌گذارد که سرزمینی متعلق به کنعانیان است. از بعد اقبالی آبرام در این هنگام قحط‌سالی شدیدی بر سرزمین کنعان حکم فرما است، به طوری که او ناگزیر می شود به اتفاق همسر خود به سرزمین مصر که سرزمین آباد و مرفهی است و پادشاهی به نام فرعون بر آن حکومت می کند مهاجرت کند. خلاصه آنچه تورات در این باره روایت می کند چنین است: و آبرام از زمین کنعان به مصر فرود آمد تا در آنجا به سر برد، زیرا که قحط در کنعان شدت می کرد. و واقع شد که چون نزدیک به ورود به مصر شدند، آبرام به سارا گفت: می دانم که تو زنی نیکو منظر هستی و ممکن است اهل مصر بگویند این زوجه او است، پس مرا بکشند و تو را زنده نگاه دارند. پس بدانان بگو که تو خواهر من هستی تا به سبب تو زنده بمانم. و چون وارد مصر شدند، مأموران فرعون دیدند که سارا بسیار زیبا منظر است و او را در حضور فرعون ستودند. پس به امر فرعون او را به حرمسرای وی بردند و فرعون به خاطر او با آبرام احسان نمود و برای او گاوان و الاغان و ماده الاغان و شتران و غلامان و کنیزان فرستاد. ولی خداوند فرعون و زنان حرم او را به سبب سارا زوجه آبرام به بلایای سخت مبتلا ساخت و کاهنان او این را به وی گفتند. پس فرعون آبرام را خواند و گفت: این چیست که به من کردی؟ و چرا به من خبر ندادی که او زوجه تو است و من او را به حرم خود بردم؟ و اینک زوجه خودت را بردار و از کشور من برو. آنگاه به مأموران خود فرمود تا آبرام را با زوجش و همه آنچه بدو بخشیده شده بود روانه کردند. پایان نقل بود. سفر آفرینش باب 14. در باب 20 همین سفر آفرینش به ماجرای مشابهی این بار در سرزمین جرار اشاره می شود. پاورقی. این شهر احتمالاً محلی در میان غزه و بیرشیع بوده است که در اصطلاح محلی امروزه تل الشریعه خوانده می شود و رودخانه‌ای سیلابی به نام وادی الشریعه از آن می گذرد. ادامه من. در این باره در تورات آمده است: پس آبرام از آنجا به سوی ارض جنوبی کوچ کرد و در میان قادش و شور ساکن شد و در جرار منزل گرفت و در خصوص زن خود سارا گفت که او خواهر من است. و ابی ملک پادشاه جرار
پاورقی در باب 26 سفر آفرینش این ابیملک پادشاه فلسطینیان معرفی شده است. ادامه متن. پادشاه جرار فرستاده سارا را به حرم خود برد، ولی خداوند در رویای شب بر ابیملک ظاهر شد و به وی گفت که اینک تو مرده‌ای، زیرا این زن که گرفتی زوجه کس دیگر است. و ابیملک هنوز با سارا نزدیکی نکرده بود. پس گفت ای خداوند، مگر او به من نگفت که این زن خواهر من است؟ و زن نیز گفت که او برادر من است و من به ساده دلی خود این را کردم. و آیا از این بابت امتی بیگناه را هلاک خواهی کرد؟ و خدا وی را در رویا گفت من نیز میدانم که این را به ساده دلی خود کردی و تو را هشدار دادم که به من خطا نورزی و با او همخوابگی نکنی. پس الان زوجه این مرد را به او رد کن، زیرا که او پیغمبر من است و برایت دعا خواهد کرد تا زنده بمانی. و بامدادان ابیملک برخاست و جمیع خادمان خود را طلبید و این امور را به سمع ایشان رسانید و آنان بسیار ترسان شدند. پس ابیملک ابراهیم را خواند و بدو گفت به تو چه گناه کرده بودم که بر من و مملکت من گناهی عظیم آوردی و کارهای ناکردنی با من کردی؟ و ابراهیم گفت فی الواقع او خواهر من است، زیرا دختر پدرم است، اما از مادری دیگر و زوجه من شد. پس ابیملک گوسفندان و گاوان و غلامان و کنیزان به آبراهام بخشید و زوجش سارا را به وی رد کرد و به سارا گفت اینک 1000 شکل نقره به برادرت دادم. و آبراهام از خداوند درخواست کرد که مهری را که بر فرجهای زنان ابیملک گذاشته بود تا نتوانند بارور شوند از آنها بردارد. ماجرای ناهار خوردن خدا در خانه ابراهیم که از جالبترین فصول تورات است در باب 18 سفر آفرینش به تفصیل حکایت شده است که خلاصه ای از آن چنین است. و خداوند در بلوتستان منبره پاورقی، محلی در 3 کیلومتری شمال شهر کنونی خبرون یا هبرون است که خود فلسطینیان آن را الخلیل و این محله به خصوص را رامعة الخلیل می نامند. ادامه من. بر آبراهام ظاهر شد و در آن هنگام او در گرمای روز بر در خیمه نشسته بود. وقتی که چشمان خود را بلند کرد دید که 3 مرد در برابر او ایستادند و چون ایشان را دید به عادت میهمان نوازی به استقبالشان شتافت و رو بر زمین نهاد و گفت ای سروران من، اکنون که مورد نظر شما شده ام از نزد بنده خود مگذرید. به من اجازه دهید تا آب بیاورم و پاهایتان را بشویید و سپس در زیر درختان استراحت کنید و من لقمه نانی برایتان خواهم آورد و بعد از آن به راه خودتان ادامه دهید. و آنان گفتند پس برو و همین کار را بکن. آبراهام به نزد زنش سارا رفت و بدو گفت هرچه زودتر 3 کیل از آرد معطر خمیر کن و از آن چند کرده بساز و خودش
به سوی استبل شتافت و گوساله نوزاده ای را به غلام خود داد تا آن را بپزد. پس کره و شیر و گوساله پخته را پیش روی میهمانان گذاشت و خود در زیر درخت ایستاد تا آنان غذا خوردند. سپس پرسیدند زوجه‌ات سارا کجاست؟ آبراهام گفت درون خیمه است. و آن وقت یکی از آن 3 نفر گفت سال دیگر در همین وقت من دوباره به نزد تو می آیم و در آن وقت سارا پسری از تو خواهد داشت. سارا که در عقب خیمه این را بشنید در دل خود بخندید و گفت اینک آقایم پیر و سال خورده شده است و از من نیز عادت زنان قطع شده است و بعد از فرسودگیم چگونه مرا پسری خواهد بود؟ ولی یکی از آن 3 تن به سارا گفت سارا برای چه خندیدی و با خود گفتی آیا واقعا خواهم زایی و حالان که پیر هستم؟ مگر نمیدانستی که هیچ امری برای خداوند محال نیست؟ آنگاه سارا فهمید که او خود خداوند است و گفت نخندیدم، چون که ترسیده بود. ولی خداوند به او گفت نه، خندیدی. اما من سال دیگر در همین وقت نزد آبراهام گذر خواهم کرد و تو را پسری خواهد بود. در باب 21 سفر آفرینش دنباله این ماجرا چنین روایت شده است و خداوند بر حسب وعده خود آنچه را که به سارا گفته بود به جا آورد و سارا حامله شد و پسری به دنیا آورد که ابراهیم نامش را اسحاق گذاشت و او را در 8 روزگیش ختنه کرد و در این هنگام ابراهیم 100 سال داشت و آن پسر رشد کرد تا وقتی که او را از شیر باز گرفتند و در روزی که اسحاق را از شیر خوردن باز گرفتند ابراهیم ضیافتی بزرگ برپا کرد. آنگاه سارا پسر هاجر مصری را که از آبراهام زاییده بود دید که خنده می کند. پس به آبراهام گفت این کنیز را با پسرش بیرون کن، زیرا که پسر کنیز نمی تواند چون پسر من اسحاق وارث تو باشد. و خداوند به آبراهام گفت هر آنچه سارا به تو گفته است سخن او را بپذیر، زیرا که ذریت واقعی تو در اسحاق خوانده خواهد شد، ولی من از جانب خودم از پسر کنیز نیز امتی به وجود آورم، زیرا که او هم از نسل تو است. و آبراهام که این بشنید بامدادان برخاسته نان و مشکی از آب برگرفت و به هاجر داد و مشک آب را بر دوش وی نهاد و با پسرش روانه‌اش کرد. پس هاجر رفت و در بیابان میگشت و چون آب مشک تمام شد پسرش را زیر بوته‌ای گذاشت و خود به فاصله تیر پرتابی دور از او نشست، زیرا میخواست مرگ پسرش را نبیند. آنگاه زار زار بگریست و خدا از آسمان ناله او را شنید و فرشته او هاجر را خطاب کرده گفت پریشان مباش، زیرا خدا صدای پسرت را در آنجا که هست شنیده است. و خدا چشمان هاجر را باز کرد و او چاه آبی دید. پس رفته مشک را از آب پر کرد و پسر را نوشاند و خدا با آن پسر می بود و او رشد کرد و ساکن صحرا شد و در تیراندازی بسیار زبردست گردید و مادرش زنی مصری برایش گرفت و آن چاه را چاه سوگند نامیدند و تا به امروز نیز بیرشیع نامیده می شود.
در باب بعدی سفر آفرینش داستان معروف قربانی اسحاق حکایت شده است. خداوند با همه محبت‌هایی که به ابراهیم کرده است هنوز از خلوص نیت او کاملا مطمئن نیست. بدین جهت در صدد برمی آید که او را یک بار دیگر بیازماید. برای این کار از او می خواهد که پسر خودش اسحاق را که مورد علاقه کامل او است با خود به سرزمین موریا ببرد و در آنجا بالای کوهستانی که یهوه بدونشان خواهد داد وی را در پیشگاه او قربانی کند. آبراهام اسحاق و 2 نفر از نوکران خود و الاغ خویش را برمی دارد و بدان سو روانه می شود. در طول راه اسحاق به تصور اینکه پدرش می خواهد گوسفندی را قربانی یهوه کند از او می پرسد که پس بره قربانی کجاست؟ و او جواب می دهد که او را در محل قربانی خواهی شناخت. و چون بدانجا می رسند ابراهیم دست پسرش را می بندد و او را روی تخته قربانی قرار می دهد و کارد را بر می دارد تا گلوی او را ببرد. اما در این حال خداوند بدو ندا می دهد که پسرت را مکش، زیرا اکنون یقین دانستم که از من می ترسی. و آنگاه فرشته خدا قوچی را به جای اسحاق در زیر کارد ابراهیم می گذارد. پس از مرگ سارا در 127 سالگی با توجه بدین که اسحاق فرزند سوگلی ابراهیم و جانشین او در مقام پیغمبری در سن و سالی قرار دارد که می باید زنی بگیرد و فرزندانی بیاورد، ابراهیم که خودش بسیار پیر شده است در صدد برمی آید که برای پسرش زن شایسته‌ای بیابد. بدین منظور از خادم مورد اعتماد خیش می خواهد به مسکن قبلی او یعنی شهر حران در کلده برود و به ترتیبی که در باب 24 سفر آفرینش شرح آن داده شده دختری را برای همسری اسحاق جستجو کند، ولی این دختر حتما از خانواده‌ای کنعانی نباشد. خادم 10 شتر از شتران آقای خود را میگیرد و روانه شهر ناخور در ارم نهریم می شود. وقت عصر که دختران شهر برای کشیدن آب از چاه بیرون می آیند، شتران خود را بر لب چاه آب می خواباند و با خود قرار می گذارد که به آنها بگوید که سبوی خود را فرود آوری تا از آن بنوشم. و آن دختری که بگوید بنوش و شترانت را نیز سیراب کنم همان کس باشد که او را به همسری فرزند آقایم برگزینم. و در همین وقت رفقه یا ربکا دختر بنوئیل که پسر ملکا زن برادر خود آبراهام است بیرون می آید و سبویی در دست دارد و چون خادم از او آب می طلبد به خادم می گوید از سبوی من بنوش و برای شترانت نیز دوباره از چاه آب کشم و به همه آنها بنوشانم. خادم می گوید به من بگو دختر کیستی و آیا در خانه پدرت جایی برای من و شترانم باشد تا شب را در آنجا به سر بری؟ وی می گوید من دختر بنوئیل پسر ناخور هستم و نزد ما کاه و علف فراوان است و جای نیز برای خوابیدن هست. پس دوان دوان می رود و اهل خانه را از این گفتگو آگاه می کند و آنگاه برادرش لابان همراه او می آید و خادم و شتران را به خانه می برد.
پایان نقل قول. خادم ابراهیم در آن شب تمامی داستان را برای پدر و مادر رفقه حکایت می کند و آنان بدو می گویند حال که این امر از خداوند صادر شده است ما خلاف آن را نمی توانیم کرد. اینک رفقه را برداشته همراه خود ببر تا زن پسر آقایت شود و رفقه با کنیزانش سوار شتران می شوند و به نزد آبراهام می روند و در آنجا وی او را به زنی به فرزندش اسحاق می دهد. بعد از ازدواج اسحاق خود آبراهام نیز زن تازه‌ای می گیرد که کتورا نام دارد و این زن برای او 6 فرزند می آورد که در تورات به تفصیل از یکایک آنها نام برده شده است و سرانجام خود آبراهام نیز 175 سالگی در می گذرد و در خبرونونی به خاک سپرده می شود. بعد از نقل این واقعه تورات از اسماعیل نخستین فرزند ابراهیم که از هاجر کنیز مصری او زاده شده بود نیز یاد می کند و توضیح می دهد که او به نوبه خود ازدواج می کند و صاحب 13 پسر می شود و اسامی یکایک از این پسرها و مشخصات آنها را نقل می کند و در پایان می نویسد که اسماعیل نیز در 137 سالگی در می گذرد و در محلی به نام هویله که در سمت آشور مقابل مصر واقع است دفن می شود بی آنکه در همه زندگی خودش از کنعان بیرون رفته باشد. پایان این فایل در صفحه 76. روخانی کتاب معمای ادیان شجاع الدین شفا، کتابخوان ف ایرانی، فایل 5 شروع از صفحه 77. ادیت و پخش آوای بوف. avayaboof.com نقدهایی بر داستان توراتی ابراهیم. بر بخش ابراهیمی تورات از قرن فروغ تا به امروز نقدهای بسیاری صورت گرفته است که آغازگر آنها نقد ولتر در کتاب La Bible enfin expliquée او است. خلاصه ای از این نقد ولتر چنین است: آبراهام در خانواده ای از شهر اور کلده به دنیا می آید و در همانجا رشد می کند و زنی به نام سارا می گیرد. شبی آبراهام در عالم رویا از یهوه دستور می گیرد که شهر خود را ترک کند و به حران برود که در نیمه راه میان اور و ارض کنعان قرار دارد. آبراهام پدرش تاره را راضی می کند که همراه او و زنش و نواده خودش لوط راه این سفر را در پیش گیرند. این عده در حران مستقر می شوند و سالهای زیادی را در آنجا می گذرانند و تاره در همین شهر در 205 سالگی می میرد. در این هنگام دوباره یهوه به خواب آبراهام می آید و بدو دستور می دهد که از حران نیز بیرون رود و به سوی سرزمینی که یهوه بعداً به او نشان خواهد داد به سمت شهر سیشم برود و آبرام بدین دستور عمل می کند و راهی این شهر می شود. تورات در سفر پیدایش خود می گوید که آبراهام هنگام ترک حران
75 سال داشته است. ولی همین تورات می نویسد که تارح پدر آبراهام هنگامی که وی متولد شد 70 ساله بود و چون تارح در 205 سالگی مرده است و ابراهیم پس از مرگ او حران را ترک گفته است، می باید وی هنگام ترک سرزمین بین النهرین 135 سال داشته باشد. در چنین سن و سالی برای چه می بایست آبرام و زنش به دستور خداوند سرزمین آباد و پرآب بین النهرین را به خاطر رفتن به سرزمینی دور و خشک و سنگلاخ چون کنعان ترک گفته باشند؟ آن هم پس از گذار از بیابانی که 100 لیو با کلده فاصله دارد. پاورقی: لیو واحد طول فرانسه در زمان ولتر، معادل 4.5 کیلومتر کنونی. با این وصف خداوند اصرار داشته است که او را بدین محل بفرستد تا وی سرزمینی را که میباید چند قرن بعد از آن عرض موعود فرزندان او شود از نزدیک ببیند. آبراهام و همراهانش هنگام رسیدن بدین سرزمین خشک و سنگلاخ مواجه با قحطی فراگیری می شوند که آنها را وادار به ترک این سرزمین و رفتن به سرزمین پر مصر می کند. میان شم و ممفیس 200 لیو یعنی 900 کیلومتر فاصله است. آیا منطقی به نظر می رسد که این دو برای دستیابی به خوراک راهی بدین دوری را طی کنند و به کشوری بروند که زبان مردم آن را نمی‌فهمند، آن هم در وقتی که یکی از آن دو 140 سال و دیگری 65 سال عمر داشته باشد؟ با همه اینها تورات به ما میگوید که آبراهام و زنش سارا این راه را طی می‌کنند و وارد ممفیس می‌شوند. البته سارا در مقایسه با ابراهیم خیلی جوانتر از او است، به طوری که میتواند دخترش به حساب بیاید. با وجود این در این هنگام 65 سال دارد و چون ابراهیم به روایت کتاب مقدس او را خیلی زیبا می‌بیند، زنش را به عنوان خواهرش به حرمسرای فرعون می‌فرستد و در عوض گوسفند و گاو و الاغ و شتر و غلام و کنیز فراوان از او به عنوان هدیه تحویل می‌گیرد. بعد از آن آبراهام پس از طی بیابان صعب العبور قادش همراه با زن جوان و زیبای 65 ساله خودش به سرزمینی می رود که پادشاهی به نام ابی ملک بر آن حکومت می کند. این پادشاه نیز مانند فرعون مصر سارا را به حرمسرای خود می فرستد، زیرا پدر مؤمنین این بار هم به همان صورت که در مصر عمل کرده است زنش را خواهر خود معرفی می کند و در عوض گوسفندها و گاوها و غلامها و کنیزها و الاغ‌های تازه‌ای دریافت می دارد. بازماندگان آبراهام نام قوم خود را اسرائیل از کلدانی ها می گیرند و اسامی فرشتگان خود را از بابلی ها و نام خود خدایشان یهوه الوهیم را از فنیقی ها و بدین ترتیب با تاریخ و زبان و اقوام پیرامون خود به همان صورت عمل می کنند که لباس فروش های دورگرد آنان امروز با لباس های کهنه می کنند، یعنی آنها را پشت و رو می کنند و به عنوان نو به گرانترین قیمتی که بتوانند می فروشند. پایان نقل قول. ولی موضوع اساسی تری که ولتر در کتاب خود مطرح می کند و بعد از او از جانب بسیاری دیگر از پژوهشگران نیز من جمله
دانشمندانی از خود اسرائیل مطرح شده است این پرسش است که آیا اصولاً شخصیتی به نام آبراهام وجود خارجی داشته یا صرفاً زاده خیال پردازی کاهنانی است که در دورانهای بعدی کتابهای مختلف عهد عتیق را با هدف ساختن شناسنامه‌ای برای قوم خود نوشته‌اند؟ به تذکر ولتر در نوشته‌های پیامبران پیش از دوران اسارت بابلی یهودیان و در آنچه به نام آنان در دورانهای بعدی نوشته شده و بدین پیامبران نسبت داده شده است هیچ تأکید خاصی بر آبراهام و نقش تاریخی و قومی او دیده نمی شود و تمام اهمیتی که به او داده شده مربوط به دوران بعد از این اسارت است که کاهنان یهود ضرورت استفاده از شیوخ قدیمی خود و ساختن روایاتی را که یهوه را از راه این شیوخ در کلیه تحولات تاریخی قوم یهود دخالت مستقیم بدهد احساس کردند. در تمام این اسطوره سازی ها آبراهام یک یهودی عادی است که به دلایل ناشناخته‌ای که به خود یهوه مربوط می شود مورد توجه خاص او قرار می گیرد، ولی دارای همه نقاط ضعف و اشتباه ها و حتی نادرستی ها و فریبکاری ها و دروغگویی های معمولی است که در خود تورات به تفصیل از آنها سخن رفته است. همین آبراهام در دو کتاب دیگر توحیدی هویتی به کلی متفاوت با هویت توراتی خود پیدا می کند که تازه برداشت انجیلی آن نیز با برداشت قرآنی آن اختلاف اصولی دارد و این اختلاف طبعاً ناشی از اختلاف هدفهای کتابهای توحیدی در نتیجه گیری های مورد نظرشان از نقل داستان آبراهام و ویژگی های آن است. هدف نویسندگان تورات از آوردن آبراهام به صحنه چنانکه گفته شد دادن بعدی آسمانی به تاریخ قوم یهود از طریق تکیه بر میثاقی است که میان یهوه خدای اختصاصی یهود با وی برقرار شده است. بدین جهت در آن نه صحبتی از دعوت آبراهام به آیین توحیدی می آید، نه آبراهام بتی را می شکند، نه قانونی را می آورد، نه به آتش افکنده می شود و نه معجزه‌ای می کند. در قرآن ابراهیم فرزند مردی به نام آزر معرفی می شود که بت پرست است، ولی خود ابراهیم مشمول رحمت الهی می شود و به یکتاپرستی می گراید. بدین جهت با پدرش به مهاجه برمیخیزد. این خبر به پادشاه سرزمین که او نیز بت پرست است می رسد و وی ابراهیم را احضار می کند و درباره خدای نادیده‌ای که ابراهیم مدعی پرستش او است از وی توضیح می خواهد. ابراهیم بدو می گوید خدای من که سرور مؤمنین است آن کس است که نور را از دل ظلمت بیرون می آورد، در صورتی که مشرکین بندگان طاغوتند و نور را به سوی ظلمت می برند و به همین جهت در جهان دیگر میهمانان آتش یا دوزخ خواهند بود و جاودانه در آن خواهند ماند. متن آیه قرآنی در این باره چنین است: ای محمد، آیا داستان آن کس را نشنیده ای که با ابراهیم درباره پروردگار او به مهاجه پرداخت؟ زیرا خداوند بدان کس مقام پادشاهی داده بود و وی حاضر نبود کسی را برتر از خود ببیند. ابراهیم بدو گفت خدای من
آن کس است که زنده می کند و می میراند. و او گفت این منم که زنده می کنم و می میرانم. و این بار ابراهیم بدو گفت خدای من خورشید را از مشرق برمی آورد و تو اگر راست می گویی آن را از مغرب برآور. و در این هنگام آن پادشاه از بابت شرک خود شرمنده شد. سوره بقره 258. ابراهیم درباره بتان با پدرش محاجه می کند و وی بدو وعده می دهد که دست از بتپرستی خواهد کشید و ابراهیم که این را می شنود از خداوند مسئلت می کند که گناه بتپرستی پدرش را بر او ببخشد، ولی چون او را همچنان در بتپرستی پایدار می بیند از او روی برمی گرداند و بتهایش را می شکند. سوره توبه 114. بتپرستان قوم که از این ماجرا با خبر می شوند تصمیم می گیرند که ابراهیم را در آتش بیفکنند و همین کار را هم می کنند، ولی آتش به امر خداوند از سوزاندن او خودداری می کند و ابراهیم از میان آتش زنده بیرون می آید. سوره انبیا 69 و 70. سوره عنکبوت 16 تا 24. پس از این ماجرا ابراهیم که مسلمان شده است، سوره آل عمران 67، زادگاه خود را ترک می‌گوید و همراه برادرزاده‌اش لوط به سوی سرزمینی به نام کنعان می‌رود که خداوند بدان برکت داده است. سوره مریم 42 تا 49. در تورات از 3 رهگذری نام برده می شود که از برابر خیمه ابراهیم می گذرند و ابراهیم به عادت چادرنشینان دوران خود از آنها دعوت می کند که به درون چادر درآیند و نهار را میهمان او باشند و چون آنان این دعوت را میپذیرند ابراهیم و زنش سارا به شتاب غذای مطبوعی برای میهمانان خود فراهم می کنند و آنان غذا را با میل می خورند و فقط بعد از پایان غذا ابراهیم و سارا در می یابند که یکی از این 3 نفر خود خداوند یهوه است و آن 2 نفر دیگر ملائکی هستند که می باید به شهر سدوم بروند تا درباره فسادی که آنجا حکم فرما است بررسی کنند و نتیجه را به او گزارش دهند. در روایت قرآنی موضوع هویت خدایی یکی از رهگذران به کلی نادیده گرفته شده و بدین جهت تعداد آنها به 2 نفر تقلیل یافته است. برخلاف 3 میهمانی که در تورات غذای ابراهیم را با علاقه میخورند، این 2 میهمان دست به غذا نمیزنند، زیرا فرشتگان نمیتوانند غذاهای زمینی را بخورند و این بار همین 2 فرشته اند که به سارا خبر میدهند که علیرغم سن زیاد خود به زودی خداوند به او و شوهرش پسری خواهد داد. سوره ابراهیم 40، سوره هجر 51 تا 56، سوره زاریات 24 تا 30. در این باره در قرآن آمده است چون ابراهیم دید که میهمانان او دست به طعام دراز نمی کنند در دل خویش ترسید، ولی آن 2 بدو گفتند مترس که ما فرستادگان خداوند به قوم لوط هستیم و تو را به تولد اسحاق و فرزندش یعقوب بشارت می دهیم. زن گفت که من پیرزنی بیش نیستم و شوهرم نیز مردی فرتوت است و چگونه از ما فرزندی پدید آید؟ پس فرستادگان ما بدو گفتند آیا از کار خداوند عجب داری؟ دانسته باش که رحمت خدا و برکات او شامل شما است که
اهل بیت اویی و ابراهیم را هراس از دل برفت و بشارت فرزند به جایش آمد. پایان نقل قول. سوره هود 69 تا 74. به روایت تورات اسماعیل فرزند ابراهیم از کنیز مصری او هاجر مانند برادرش اسحاق در کنعان زندگی می کند و همانجا نیز ازدواج می کند و صاحب فرزند می شود و مدتی پس از مرگ پدرش او هم در همان سرزمین در می گذرد و به خاک سپرده می شود. و امروزه نیز مقبره وی زیارتگاه مؤمنین است، ولی روایت قرآنی در جهتی درست غیر از روایت تورات حاکی از این است که خود ابراهیم به اتفاق پسرش اسماعیل و کلیه اموال خودشان که عادتاً گله های شتر و گاو و گوسفند است ارض موعود را ترک می‌گویند و به صحرای عربستان در محل کنونی خانه کعبه نقل مکان می‌کنند و در آنجا خداوند این خانه را که به دست آن دو ساخته می‌شود قبله نمازگزاران مسلمان قرار می‌دهد و از آن دو پیمان می‌گیرد که بت‌ها را از خانه او بیرون آورند تا اهل ایمان بتوانند در این خانه به طواف و اعتکاف پردازند و ادای نماز کنند. سوره بقره آیه 125. پژوهشگران متعددی پیشینه‌های اصلاحات این آیه را در بخش‌های مختلف تورات یافتند. اصطلاح بیت الله یا خانه خدا که در سوره بقره و به خصوص سوره مائده آیه‌های 2 و 97 آمده، عیناً در سفر پیدایش و در کتاب حزقیال نبی در ارتباط با معبد سلیمان با همین مفهوم بیت ایل به کار رفته است. همچنین اصطلاح مقام در موارد متعددی از تورات برای پیغمبران اسرائیل آمده است. سفر پیدایش باب 28 10 تا 22 و باب 35 1 تا 15. سفر خروج باب 3 5. کتاب دوم پادشاهان باب 3 3 و باب 17 28. صحیفه یوشع باب 5 15. دانش ایراد می کند سفر پیدایش باب 49 1. از ابراهیم در قرآن 1 بار با عنوان حنفی و 7 بار به صورت حنیف یاد شده است. این عنوان حنیف در زمان نوجوانی محمد به گروهی از روشنفکران عرب اطلاق می شد که برداشت‌های مذهبیشان شباهت بسیار با آیین توحیدی مطلقی بود که بعداً در قرآن ارائه شد. معرفی ابراهیم به عنوان حنیف مفهوم آن را دارد که دین ابراهیم نیز عملاً دین اسلام در صورت نضج نگرفته آن است. با آنکه در قرآن آمده است که اولین خانه‌ای که ساخته شد خانه کعبه بود که کانون برکت و هدایت خلائق است. آل عمران 96. بررسی‌های متعدد روشن کرده اند که هیچ یک از سنت‌ها و شعائری که به خانه کعبه مربوط می‌شوند در زمان تدوین قرآن تازگی نداشتند، همچنان که وجود خود این خانه تازگی نداشته است. ماجرای حجرالاسود یک سنت سابقه دار ما قبل اسلامی است که دست کم از 5 قرن پیش از اسلام رواج داشته، زیرا ماکسیموس تیریوس مورخ لاتین سده 2 میلادی در تاریخ خود درباره آن می نویسد که
عربها به خدایی کرنش می کنند که نامش را نمی دانم، ولی می دانم که سنگ مکعبی به رنگ سیاه است که برای آن ریشه ای ماوراء الطبیعه قائلند. پایان نقل قول. درباره این سنگ که به احتمال بسیار یک شهاب آسمانی متئوریته از دورانهای باستانی است، حدیثهای فراوانی در کتابهای اسلامی آمده است که حاکی است خانه کعبه 2000 سال پیش از آفرینش جهان در بهشت ساخته شده و هنوز هم نمونه معماری آن در بهشت وجود دارد. آدم این خانه را در روی زمین ساخت، ولی طوفان نوح آن را از بین برد. سپس این خانه دوباره به دست ابراهیم و پسرش اسماعیل ساخته شد. حجرالاسود که در آن موقع از بهشت به وسیله جبرئیل برای اسماعیل آورده شد، در آن وقت رنگی به سپیدی شیر داشت، ولی گناهان مردمان در طول زمان رنگ آن را سیاه کرد. تاریخ طبری جلد 3 صفحه 837. در تاریخ طبری در این باره توضیحات بیشتری داده شده است. از روزگار نوح علیه السلام کسی عهدهدار امور خانه کعبه نبود. این خانه به آسمان رفته بود. در زمان ابراهیم خدا عزوجل آن را به زمین برگرداند و بدو فرمان داد که ابراهیم و اسماعیل را در خود جای دهد، زیرا که میخواست آن را به پیامبر خود محمد صلی الله علیه و سلم گرامی هدیه دهد. و اسماعیل عهدهدار کار کعبه شد که در آن زمان در بیابان مکه بود و جرحمیان و عمالیق در اطراف آن ساکن بودند. و اسماعیل علیه السلام زنی از جرحمیان گرفت، اما بعداً جرحمیان در مکه بدکاری کردند و حرمت آن را نگاه نداشتند و مال کعبه را که هدیه میشد بخوردند و حتی طغیانشان چنان شد که یکی از آنها اگر جایی برای زنا کردن نداشت در کعبه زنا میکرد. و چنان که گفته‌اند اصاف در دل کعبه با نائله زنا کرد و هر دو سنگ شدند، دو بتی که در مروه و صفا جای داشتند. رسم سنگ پرانی به شیطان نیز بنا به بررسی هوتسما با آیین پرستش خورشید یا شمس از جانب پیروان این خدا در عربستان دوران جاهلیت مربوط میشد و این کار به نیت دور کردن آفات طبیعی در طول سال انجام می‌گرفت. درباره بنای خود کعبه مویر می‌نویسد که در دوران ماقبل اسلامی نیز اعراب مشرک ساختن آن را با روایات توراتی به ابراهیم نسبت می‌دانند، ولی محقق دیگری اسپرینگر معتقد است که این اسطوره‌ای است که بعداً توسط خود محمد وضع شده است. جالب است که نویسندگان ایرانی کوشیدند تا او را به نحوی با آیین باستانی کشورشان پیوند دهند. مثلا مجمع التواریخ می نویسد که اندر عهد گشتاسپ زرتشت بیرون آمد و گشتاسپ دین وی بپذیرفت و گویند او نهمین پسر بود از آن ابراهیم خلیل علیه السلام. و در برهان قاطع آمده است که زرتشت در زبان پهلوی و نیز در روایتی سوریانی نام ابراهیم پیغمبر است. و طبری در تاریخ بزرگ خود نقل می کند که
بنابر برخی روایات زرتشت در آغاز در بیت المقدس ساکن بود و سپس به نفرین استادش ارمیا از آنجا به عراق رفت. پایان نقل قول. اخبار الرسل و الملوک جلد اول. پایان این فایل در صفحه 87. روخانی کتاب معمای ادیان نوشته شجاع الدین شفا، کتابخوان ف ایرانی. فایل 6 شروع از صفحه 89. ادیت و پخش آوای بوف. avayaboof.com. داستان لوط. چنان که در فصل مربوط به ابراهیم گفته شد، در سفر او از اور به حران و از حران به کنعان، برادرزاده او لوط نیز با زنش همراه او و سارا بودند و در ماجرای مهمانی خدا در خیمه ابراهیم نیز 2 نفری که یهوه را همراهی می کردند فرشتگانی بودند که می بایست وضع مردم این شهر را آنطور که بودند به یهوه گزارش دهند. به روایت تورات این گزارش طوری است که غضب یهوه را برمی انگیزد و او را وادار به باراندن باران آتش بر سومور و اموره می کند. ولی در این میان لوط و زنش و 2 دخترش به امر یهوه پیش از باران آتش از شهر بیرون می روند. زن لوط برخلاف دستوری که از جانب یهوه داده شده است که اینان به پشت سرشان نگاه نکنند، به عقب می نگرد و همانجا تبدیل به مجسمه ای از نمک می شود. ولی خود لوط و دخترانش به کوهستانی در نزدیکی سدوم پناه می برند. در این باره در سفر پیدایش تورات چنین آمده است: و لوط از سدوم برآمد و با 2 دختر خود در کوه ساکن شد، زیرا ترسید در آن شهر بماند. پس با 2 دختر خود در مغاره‌ای سکنا گرفت. و دختر بزرگ به دختر کوچک گفت: پدر ما پیر شده و دیگر مردی هم در روی زمین باقی نمانده است که بر حسب عادت کل جهان به ما درآید. پس بیا تا او را شراب بنوشانیم و با او همبستر شویم تا نسلی از پدرمان نگاه داریم. و در همان شب پدر خود را شراب نوشانیدند و دختر بزرگ با پدر خویش همخوابه شد و لوط از خوابیدن و برخاستن وی آگاه نشد. و واقع شد که روز دیگر دختر بزرگ به کوچک گفت: دوش من با پدرم همخواب شدم، پس امشب نیز پدر خود را شراب بنوشانی. و لوط با دختر کوچکترش همخوابه شد. پس هر 2 دختر از پدر خود حامله شدند و آن دختر بزرگتر پسری زایید که او را موآب نام نهاد و او تا به امروز پدر موآبیان است. و دختر کوچکتر نیز پسری بزاد و او را بنعمی نام نهاد و وی تا به حال پدر بنی عمون است. پایان نقل قول. در قرآن در همین باره آمده است: و ما لوط را فرستادیم که به قوم خود گفت شما زنان خود را ترک گفته و با مردان به عمل ناشایسته پرداخته ای و از این بابت
قومی فاسد و نابکاری. و چون 2 فرشته ما به خانه او وارد شدند، لوط به قصد آنها در عمل زشتی که در آن سابقه داشتند آگاه شد و بدانها گفت: 2 دختر مرا برای خود ببرید، ولی مرا نزد میهمانانم سرشکسته نکنید. ولی قوم لوط گفتند: ما را رغبتی به آن دختران نیست و خود می‌دانی که خواست ما چیست. فرشتگان ما که این را شنیدند به لوط گفتند که ما رسولان خداییم و نگذاریم آزاری از آنان به تو رسد، ولی تو با اهل بیت خود شبانه از این دیار بیرون شو و از آنها کسی را بجز زن خودت که او نیز باید همراه قوم هلاک شود بر جای مگذار، که وعده عذاب ما صبحگاه است و اکنون وقت بسیاری باقی نمانده است. و چون صبح شد، فرمان قهر ما آن قوم نابکار را نابود کرد و بر سرشان از آسمان سنگ هلاکت بارانید. پایان نقل قول. هود 77 تا 82، عنکبوت 26 تا 34، شعرا 160 تا 172، صافات 133 تا 137. و لوط از پیامبران بود. صافات 133. و ما به لوط مقام نبوت و دانایی و سروری عطا کردیم. انبیا 74. از اسحاق تا یوسف. اسحاق جانشین پیغمبری ابراهیم به سبب خشکسالی دیگری غیر از آنکه در زمان ابراهیم روی داده بود، بار دیگر به نزد ابیملک پادشاه فلسطینیان می رود و در آنجا اقامت می گزیند و او نیز چون پدرش زن خودش رفقه یا ربکا را خواهر خود معرفی می کند. ولی ابیملک در یک روز که از دریچه کاخ خود نگاه می کند، اسحاق را می بیند که با زوجه خود مزاح می کند و او را به نزد خود می خواند و می گوید که دانستم این زوجه تو است، پس چرا گفتی که او خواهر من است؟ و اسحاق پاسخ می دهد که ترسیدم او را به حرمسرای خود ببری و مرا بکشی. و ابیملک می گوید نزدیک بود به خاطر دروغ تو یکی از مردم ما با زنت همخوابه شود و بر ما جرمی وارد آید و به تمامی مردم فلسطین اعلام می کند که هر کس که به این مرد و زوجش به چشم بد نگاه کند کشته می شود. اسحاق در آن سرزمین می ماند و زراعت می کند و خداوند او را برکت می دهد تا کشت او 100 برابر محصول دهد و گله گوسفندان و گاوان و الاغان او به قدری زیاد می شود که فلسطینیان بر او حسد می برند و چاه‌هایی را که نوکران پدرش پس از مرگ او حفر کرده بودند از خاک پر می کنند. و ابیملک از اسحاق می خواهد که قلمرو او را ترک کند. اسحاق از آنجا به جرأت می رود و از غلامان پدرش می خواهد که در زمین چاهکنی کنند تا به آب برسند. و آنان چندین چاه حفر می کنند. سپس اسحاق با همسرش به میرشبع می رود و در آنجا یهوه بر او ظاهر می شود و می گوید من خدای پدرت ابراهیم هستم و آمدم تا تو را برکت دهم و به خاطر ابراهیم ذریت تو را فراوان کنم.
چندی بعد ابیملک به اتفاق یکی از اصحاب خویش و نیز سپهسالار ارتش خود از جرار به دیدار اسحاق می آید و اسحاق بدانان می گوید چرا با وجود آنکه مرا از نزد خود راندید باز بدینجا آمده ای؟ می گویند برای اینکه دانسته ایم خداوند با تو است و خواستیم عهدی با تو ببندیم تا در آینده با ما بدی نکنی. آنگاه اسحاق برای آنان ضیافتی برپا می کند و بعد آنها را به صورت دوستانی باز می فرستد. در این زمان عیسو پسر ارشد اسحاق 40 ساله می شود و یهودیه جودید و نیز بسمت را که هر دو از حتیان هستند به زنی می گیرد که باعث تلخی زندگی اسحاق و رفقه می شود. و چون اسحاق پیر می شود و چشمانش از دیدن باز می مانند پسر بزرگش عیسو را می طلبد و به وی می گوید اینک پیر شده ام و وقت اجل خود را نمی دانم، پس اکنون ترکش و کمان خود را بردار و به صحرا برو و نخجیری برای من بگیر و کبابی آنطور که دوست می دارم برایم فراهم کن تا بخورم و جانم پیش از مردن تو را برکت دهد. ولی چون اسحاق این را به پسرش عیسو میگوید ربکا آن را میشنود، به پسرش یعقوب میگوید حرف پدرت را شنیدم که از عیسو میخواست برایش نخجیری شکار کند و کبابی بسازد تا آن را بخورد و بعد در حضور خداوند برکت پیغمبری خود را به او بدهد. و اینک تو بیدرنگ به سوی گله ما برو و 2 بزغاله خوب بیاور تا از آنها طعامی را آنطور که پدرت دوست می‌دارد برایش فراهم کنم و تو آن را نزد او ببری تا بخورد و برکت پیغمبری را به تو بدهد. یعقوب چنین می‌کند و آنگاه ربکا جامه فاخر عیسو را که نزد او در خانه است به یعقوب می‌پوشاند و غذا را آماده می‌کند و یعقوب آن را نزد اسحاق می‌برد و بدو می‌گوید من نخست زاده تو هستم و آنچه به من فرمودی انجام دادم و الان از شکار من بخور تا جانت مرا برکت دهد. اسحاق از او می‌پرسد چگونه بدین زودی نخجیر یافتی؟ یعقوب می‌گوید خداوند آن را به من رسانید. اسحاق با حال تردید میگوید نزدیک من بیا تا تو را لمس کنم و یعقوب نزدیک می آید و اسحاق او را لمس می کند و میگوید عجب است که صدا صدای یعقوب است ولی جامه عیسو است. پس او را برکت می دهد و غذای آماده شده او را می خورد و شراب می نوشد و می گوید باشد که قومها تو را بندگی نمایند و طوایف تعظیمت کنند و تو بر برادران خود سرور شوی و ملعون باد هر کس که تو را لعنت کند و مبارک باد هر کس که تو را مبارک خواند. و چون از برکت دادن به یعقوب فارغ می شود و یعقوب از نزد او بیرون می رود، عیسو از شکار می آید و کبابی می پزد و نزد اسحاق می آورد و بدو می گوید پدر من برخیز از شکار پسر خود بخور تا جانت مرا برکت دهد. اسحاق می پرسد تو که هستی؟ می گوید من نخست زاده تو عیسو هستم. آنگاه لرزه بر اندام اسحاق می افتد و می گوید پس آن کس که بود که نخجیری شکار کرد و برایم آورد و قبل از آمدن تو آن را خوردم و به او برکت دادم.
عیسی خشمگینانه نعره میزند و میگوید ای پدر، پس به من نیز برکت ده. و اسحاق میگوید نی، زیرا که من او را بر تو سرور ساختم و دیگر برادرانش را زیر دست او قرار دادم و الان نمیتوانم کاری برای تو بکنم و اینک تو برادرت را برای همیشه بندگی خواهی کرد. عیسی که این را میشنود در دل خود میگوید که چون دوران سوگواری پایان یابد برادرم یعقوب را خواهم کشت. ولی ربکا این را میفهمد و به یعقوب توصیه میکند که هرچه زودتر نزد پدرش لابان برود و مدتی نزد او بماند تا خشم برادرش فرو بنشیند. و اسحاق نیز به یعقوب توصیه میکند نزد بنوئیل برود و در آنجا زنی از دختران لابان را برای خود بگیرد. یعقوب به سوی حران می رود و شب را در راه در بیابان می خوابد و یکی از سنگهای آنجا را زیر سر خود می گذارد، اما در خواب می بیند که نردبانی بر زمین برپا شده. پاورقی. این داستان نردبان بعداً به صورت یکی از وقایع برجسته تورات در آمده و موضوع ضرب المثل‌ها و در عین حال آثار هنری متعدد جهان مسیحیت قرار گرفته است. ادامه متن. که سرش به آسمان میرسد و فرشتگان خدا به آن صعود و نزول می کنند، در حالی که خود خداوند بالای آن ایستاده است و بدو میگوید منم خدای پدرانت ابراهیم و اسحاق و من از تو نسلی بزرگ خواهم ساخت که به اندازه غبار زمین زیاد باشند و تو به مغرب و مشرق و شمال و جنوب منتشر خواهی شد و به هر جا که روی تو را به هر کجا که روی تو را محافظت فرمایم. پس یعقوب از خواب بیدار می شود و می گوید اینک دانستم که جای خداوند در این مکان است و آن موضع را بیت ایل یعنی خانه خدا می نامد و نذر می کند که اگر خدا با او باشد و او را محافظت کند و نان دهد تا بخورد و رخت دهد تا بپوشد تا وقتی که به سلامتی به خانه پدر بازگردد، در آن صورت یهوه خدای او خواهد بود و وی از آنچه یهوه به او بدهد 10 آن را برایش قربانی خواهد کرد. از آنجا یعقوب به راه می افتد و به سوی سرزمینی می رود که بنی المشرق نام دارد و در صحرا دختر دایی خودش راحیل را می بیند که با گله خود می آید و با او آشنا می شود و او را به گرمی می بوسد. لابان که از این واقعه با خبر می شود خواهرزاده خود را به خانه خویش می آورد و یعقوب همه آنچه را که در کنعان گذشته است برای او حکایت می کند. لابان او را به خدمت خود می گیرد ولی از او می پرسد که چه مزدی می خواهد و او خواستار همسری با دختر او راحیل می شود، زیرا دختر بزرگش ضعف بینایی دارد و از او نمی خواهد با این دختر وصلت کند. لابان با او قرار می گذارد که پیش قبول پیشنهاد او 7 سال به طور رایگان برایش خدمت کند. پس از انقضای این 7 سال لابان ضیافتی برپا می کند که همه بزرگان قوم در آن شرکت دارند.
منتها پس از شام با استفاده از مستی یعقوب دختر بزرگش لعا را به بستر او می آورد و یعقوب نیز با این دختر نزدیکی می کند و صبحگاهان متوجه این فریبکاری می شود و بدو می گوید مگر برای خاطر راحیل به تو خدمت نکرده بودم؟ لابان از او می خواهد که 7 سال دیگر نیز به رایگان خدمت او را بکند تا این بار راحیل را به زنی به او بدهد و یعقوب 7 سال دیگر خدمت می کند و سرانجام با راحیل نیز همبستر می شود، ولی از همخوابگی با او بیشتر از لعا لذت می برد و خداوند چون می بیند که او لعا را مکروه دارد رحم لعا را می گشاید و در عوض رحم راحیل را می بندد و لعا 4 بار حامله می شود و 4 پسر به نامهای رابین و شمعون و لاوی و یهودا می زاید و بعد از آن رحم او از زاییدن باز می ایستد. اما راحیل به خاطر این زادنهای خواهرش بر او حسد می ورزد و به یعقوب می گوید که تو به من نیز باید پسرانی بدهی و یعقوب با خشم بدو می گوید مگر من خدا هستم و اینک خدا است که رحم تو را بسته است. راحیل می گوید حالا که این طور است تو با کنیز من درآی تا بر زانویم بزاید و من نیز فرزند او را فرزند خودم بدانم. پس یعقوب با این کنیز همخوابگی می کند و وی پسری برای او می زاید که راحیل او را دان نام می نهد و بار دیگر کنیز باردار می شود و پسری دومین برای یعقوب می زاید و راحیل او را نفتالی می نامد. و اما لعا چون می بیند که رحم خودش دیگر باردار نمی شود او نیز کنیز خود را به زنی به یعقوب می دهد و این کنیز برای یعقوب پسری می زاید که لعا بدو جاد نام می دهد. سپس پسری دومین می زاید که لعا او را آشیر می نامد و خدا پشیمان می شود که رحم لعا را بسته است و این بار لعا خودش آبستن می شود و پسری پنجمین برای یعقوب می زاید که نام او را بساکار می گذارد و بار دیگر آبستن می شود و ششمین پسر را برای یعقوب می آورد و او را زبولون نام می دهد. و بعد از همه اینها دختری می زاید که نامش را دینا می گذارد. این بار خدا از بستن رحم راحیل پشیمان می شود و آن را می گشاید و راحیل نیز باردار می شود و پسری می زاید که او را یوسف می نامد و این همان یوسفی است که داستانش جهانگیر شده است. بعد از تولد یوسف یعقوب به خالویش لابان می گوید مرا مرخص کن تا به سرزمین خودم بروم و زنان و فرزندان مرا نیز به من واگذار. لابان می گوید برای خدمتی که در همه این مدت به من کرده ای به تو چه مزد بدهم؟ یعقوب جواب می دهد که امروز در میان گله تو گردش می کنم و میشهای ابلق و میشهای سیاه را از میان گوسفندان و بزهای نرینه ابلق و بزهای ماده را از میان سایر بزها جدا می کنم و تو آنها را به من واگذار که با خود ببرم. و لابان موافق گفته او عمل می کند. پس گوسفندان و بزهای ضعیف از آن لابان می مانند و آنها که تنومندترند از آن یعقوب
می شود. آنگاه یعقوب فرزندان و زنان خود را بر شتران سوار می کند و کلیه مواشی خود و اموال اندوخته در مدت اقامتش را برمی دارد و در غیاب لابان به سوی سرزمین کنعان فرار می کند. در آنچه بعد از آن اتفاق می افتد در باب 32 سفر آفرینش چنین حکایت شده است. پس یعقوب در راه خود شب را در خیمگاه به سر برد و شبانگاه خودش برخاست و 2 زوجه و 2 کنیز و 11 پسر خویش را از معبر یبوق پاورقی. این معبر یکی از شعبه‌های رود اردن است که در اصطلاح فلسطینیان نهر الزرقا خوانده می شود. ادامه متن. عبور داد و تمام مایملک خود را نیز از آن شهر گذرانید و خودش در بیابان تنها ماند. اما در این موقع مردی در تاریکی پیدا شد تا سپیده صبح با او کشتی گرفت و چون دید که نمیتواند یعقوب را به زمین بزند، کشاله ران یعقوب را لمس کرد و اختیار کشاله رانش از یعقوب گرفته شد. پس آن مرد گفت بگذار بروم، زیرا که سپیده سر برزده است. اما یعقوب که او را شناخته بود گفت تا وقتی که مرا برکت نداده باشی رهایت نمی کنم. کشتیگیر از یعقوب پرسید نامت چیست؟ وی جواب داد یعقوب. مرد گفت از این پس نامت یعقوب نخواهد بود بلکه اسرائیل خواهد بود، زیرا که تو با خدای خودت همانطور کشتی گرفتی که کشتیگیران دیگر کشتی میگیرند. و یعقوب از او پرسید اینک خودت به من بگو که چه نام داری؟ مرد جواب داد برای چه نام مرا میپرسی؟ و همان وقت او را برکت داد. بدین جهت یعقوب این محل را ینوئیل نامید، کلمه عبری به معنای رویاروی خدا، زیرا در آنجا خدا را از روبرو دیده بود. و چون آفتاب طلوع کرد وی بر ران خود میلنگید. از این سبب یهودیان تا به امروز آن قسمتی از ران 4 پایان را که عرق النساء نامیده می شود نمی خورند. از آنجا یعقوب و همراهانش راه خود را ادامه می دهند. و چون در مسیر خود به شهر سالم می رسند که مادر دینا دختر یعقوب اهل آنجا است، دینا در آنجا توقف می کند تا بتواند به دیدن خویشاوندانش برود. هنگامی که مشغول رفتن است، شکیم فرزند هامر رئیس قوم و پادشاه منطقه او را می بیند و عاشق وی می شود و همانجا با موافقت دختر با او همخوابه می شود و دوشیزگی او را از میان برمی دارد. و چون به نزد پدر باز می گردد از او می خواهد که این دختر را برای پسرش خواستگاری کند. یعقوب از این ماجرا آگاه می شود ولی صبر می کند تا پسرانش از چرای گوسفندان او بازگردند و نزدش بیایند. در این ضمن حمور پدر شکیم نزد یعقوب می آید تا از دخترش خواستگاری کند، ولی پسران یعقوب که ماجرا را از زبان پدرشان می شنوند به شدت از اینکه شکیم خواهرشان را بی عصمت کرده است خشمگین می شوند. پدر شکیم به آنان می گوید اینک پسرم شیفته خواهر شما است، پس شما
دختران خود را به زنی به پسران ما بدهید و دختران ما را برای پسران خود بگیرید تا با هم پیوند بندیم. اما پسران یعقوب به شکیم و پدرش از روی حیله میگویند که برای ما ننگ است که خواهر خودمان را به شخصی دهیم که ختنه نشده باشد و بدین شرط خواستگاری شما را میپذیریم که همه ذکوران شما ختنه شوند، وگرنه خواهرمان را برمی‌داریم و از این سرزمین بیرون میرویم. سخنان ایشان به نظر شکیم و پدرش پسند میافتد و با مردمان شهر خود گفتگو میکنند و آنان رضایت میدهند که همه آنان در یک روز ختنه شوند و در روز سوم چون همه ختنه شدگان دردمند هستند و امکان حرکت ندارند، دو پسر یعقوب شمعون و لاوی شمشیرهای خود را میکشند و همه آنها را میکشند و سپس هرچه را که در خانه های آنان هست غارت میکنند و گله ها و رمه ها و الاغ‌ها و آنچه را که در شهر و صحرا است برای خود برمی‌دارند و زنان و کودکان شهر را نیز به اسیری میگیرند. یعقوب بدانان میگوید که مرا نزد کنعانیان بی آبرو ساختید و بیم آن دارم که علیه من جمع شوند و مرا هلاک کنند. ولی پسران به او میگویند مگر او خواهرمان را بی عصمت نکرد؟ در این هنگام خدا به یعقوب میگوید که هرچه زودتر با همه کسان خود به بیت نیل درآید و در آنجا ساکن شود تا از انتقام دشمنان در امان بماند. و خوف خداوند بر شهرهای اطراف ایشان مستولی می شود تا بنی یعقوب را تعاقب نکنند. سفر آفرینش باب 34. در گرماگرم این وقایع یهودا فرزندی که یعقوب از لعا آورده است از سایر برادران خود جدا می شود و در خانه شخصی از اهالی ادولام به نام هیره مهمان می شود و در آنجا با دختر مردی کنعانی به نام شوعا آشنا می شود و با او همخوابگی می کند و زن پس از 9 ماه برایش پسری می زاید که یهودا او را اور نام می دهد و بار دیگر حامله می شود و پسری دیگر می زاید که اونان نام می گیرد و برای 3مین بار پسری دیگر می آورد که او را شیله می نامد. در این هنگام خود یهودا که در شهری دیگر است به خانه باز می گردد و برای فرزند ارشد خودش اور زنی به نام تامار می گیرد، ولی این اور در نظر خداوند شریر می آید و از این جهت او را می میراند و یهودا از پسر دومش اونان دعوت می کند که با تامار مقاربت کند تا حق برادر شوهری او را به جا آورد و از او نسلی برای برادرش به جای بماند. ولی اونان که می داند فرزندی که از زن برادرش به وجود آورد نسل خود او دانسته نخواهد شد و نسل برادرش شناخته خواهد شد، هنگامی که با تامار همخوابگی می کند به جای انزال در فرج او آلتش را بیرون می آورد و بر زمین انزال می کند. پاورقی شایان تذکر است که اصطلاح اونانیزم به معنای استمناء یا جلب از همینجا آمده است. ادامه من. و این کار او را در نظر خداوند ناپسند می آید و او را نیز می میراند. دنباله این داستان را از خود تورات بشنوید. و یهودا
به عروس خود تامار گفت در خانه پدرت بنشین تا پسرم شیله بزرگ شود، زیرا که مبادا او نیز مثل برادرانش بمیرد. پس تامار رفت و در خانه پدرش ماند و چون روزها سپری شد به تامار خبر دادند که اینک پدر شوهرت به شهر ما می آید. پس تامار برقعی خود کشید و خود را در چادری پوشاند و در کنار دروازه شهر بنشست و چون یهودا آمد او را فاحشه پنداشت. پس به سوی او میل کرد و گفت بیا تا به تو درآیم. گفت مرا چه مزد دهی که به من درآیی؟ گفت چه گرو خواهی؟ تامار گفت عصایی را که در دست داری و مهر و زنارت را. پس یهودا این هر سه را به او داد و همانجا به وی درآمد و تامار از وی آبستن شد. بعد از گذشت 3 ماه به یهودا خبر دادند که عروست تامار زنا کرده است و اینک از زنا آبستن شده است. پس یهودا گفت وی را بیرون آوری تا سنگسار شود. و چون تامار را بیرون آوردند کسی را نزد پدر شوهر خود فرستاده گفت از صاحب این عصا و مهر و زنار آبستن شده ام و تشخیص کن اینها از آن چه کسی هستند. و یهودا آنها را شناخت و گفت که او بیگناه است، زیرا که قرار بود او را به زنی به پسرم شیله بدهم و ندادم. و چون وقت وضع حملش رسید فرزندانی 2 قلو در رحمش بودند. و چون میزایی یکی از آن 2 دستش را بیرون آورد و قابله از فرصت استفاده کرد و ریسمانی قرمز به دست او بست و گفت این اول بیرون آمده است و ارشدیت دارد. و چون برادرش بیرون آمد قابله گفت گناه این شکاف بر اوست. پس او را فارس در زبان عربی شکاف نام نهاده. و آن برادر را که ریسمان قرمز بر دست داشت زراح نامیدند، در زبان عبری به معنی سرخ و براق در ارتباط با قرمزی ریسمان و سرخی آفتاب بامدادی. و این فارس کسی است که در انجیل لوقا یکی از اجداد عیسی مسیح شناخته شده است. پاورقی ولتر در ارزیابی کلی خود از تورات به نقل قول از بولینگروک محقق انگلیسی و بولانژه کشیش و مورخ فرانسوی می نویسد که بر اساس مندرجات خود تورات ظاهراً همه انبیاء اسرائیل سابقه دزدی داشته‌اند، زیرا می‌بینی ابراهیم با دروغی که به فرعون مصر میگوید از او عطایای فراوان می‌دزدد و یعقوب با فریب دادن پدرش برکت پیغمبری را از برادرش می‌دزدد و بعد هم 2 دختر دایی خود را از پدرشان و راحیل حق لعان را از او می‌دزدد و پسران راحیل دارایی میهمانان خود را و فرزندان آنها ملت مصر را و بعد هم همه اموال کنعانیان را. و خود ولتر با طنز همیشگی خیش می‌افزاید این کفرگویان متوجه نیستند که به هر حال خداوند مصلحت قوم برگزیده‌اش را بهتر از ما تشخیص می‌دهد. پایان این فایل در صفحه 104. روخانی کتاب معمای ادیان نوشته شجاع الدین شفا، کتابخوان ف ایرانی. فایل 7 شروع از صفحه 105. ادیت و پخش
آوای بوف. آوایبوف.com داستان موسی. داستان هم شاه فصل تورات و هم یکی از شاه فصلهای قرآن است. همانند داستان ابراهیم با همه آب و رنگ تقدسی که در طول قرون بر آن زده شده و با آنکه منبع الهام آثار فراوان هنری و ادبی قرار گرفته است، از نظر شمار بسیاری از پژوهشگران و کارشناسان تاریخ مذاهب و از نظر باستانشناسان عصر حاضر اسطوره‌ای بیش نیست که نه تنها اصالت تاریخی ندارد، بلکه درست به عکس شواهد و قرائن بر این حکم می‌کنند که این اسطوره مدتها بعد از دورانی که تورات برای نوشته شدن آن قائل شده توسط کاهنان یهودی با هدف بنیانگذاری موازین و ضوابط مذهبی و حقوقی معینی برای آیین یهود ساخته و پرداخته شده است. این نظریه عمدتاً بر این واقعیت تکیه دارد که برخلاف کلیه شخصیت‌های تاریخی بزرگ و کوچک دیگری که در جهان کهن نقش‌هایی در درجات مختلف از اهمیت ایفا کرده اند، از شخصیتی به نام موسی در هیچ یک از نوشته‌ها و لوحه‌ها و کتیبه‌ها و آثار هنری یا مذهبی تمدن‌های باستانی شرق و غرب نشانی وجود ندارد. داستان زندگی موسی آنطور که در سفر خروج تورات آمده به طور خلاصه چنین است: فرزندان اسرائیل که همراه یعقوب و یوسف از کنعان به مصر می روند جمعاً 70 نفرند. این عده در مصر تولد و تناسل می کنند و تدریجاً شمارشان چندان زیاد می شود که فرعون مصر به قوم خود هشدار می دهد: فرزندان اسرائیل از خود ما بیشتر و زور آورتر شده اند، پس آنها را بر کارهایی سخت بگمارید تا بر اثر دشواری آنها از پا درآیند. ولی هر قدر آنها را ذلیل می کنند آنان زیادتر می شوند و ناچار فرعون به مقابله های یهودی دستور می دهد که چون زنان اسرائیل وضع حمل کنند نوزادهای دخترشان را زنده بگذارند ولی نوزادهای پسرشان را بکشند. شخصی از خاندان لاوی به مصر می رود و از زنی یهودی صاحب پسری می شود. مادر این پسر او را به مدت 3 ماه پنهان نگاه می دارد، ولی چون نمی تواند بیش از این او را مخفی کند وی را در سبدی از نی می گذارد و کودک را در آن جای می دهد و بعد در سبد را می بندد و آن را به قیر و زفت اندود می کند و سبد را در نیزاری در کنار نیل می گذارد و خودش دور از آن می ایستد. در این ضمن دختر فرعون برای آبتنی به کنار نیل می آید و یکی از ندیمه هایش سبد را می بیند و به نزد او می آورد، ولی چون آن را می گشاید پسری گریان را در آن می بیند و دلش بر وی می سوزد و می گوید که این یکی از اطفال یهودیان است. ندیمه به او پیشنهاد می کند که زنی شیرده را از میان زنان پیدا کند تا کودک را شیر دهد و وی مادر کودک را در نزدیکی آنجا می بیند و نزد بانویش می آورد
و دختر فرعون از این زن می‌خواهد که طفل را نزد خود ببرد و شیر بدهد تا بزرگ شود و در همه این مدت مزد خود را از او دریافت دارد. و چون کودک بزرگ می شود، دختر فرعون او را به پسرخواندگی خود میپذیرد و نامش را موسی میگذارد. پاورقی: داستانی که در تورات درباره تولد موسی روایت شده عیناً از روایت دیگری اقتباس شده که سارگون پادشاه اکد در قرن 23 پیش از میلاد مسیح، یعنی در بیش از 4000 سال پیش، درباره تولد خودش آورده است و متن آن که در کاوش‌های باستانشناسی بین النهرین در روی لوحه‌ای به دست آمده است ترجمه شده و توسط زیگموند فروید در کتاب موسی و آیین توحیدی او چنین نقل شده است: منم سارگون پادشاه مقتدر اکد. مادرم یک روسپی مقدس بود که مرا زایید، ولی پدرم را هیچ وقت نشناختم. مادرم در شهر آزوپیرانی در ساحل رود فرات مرا به دنیا آورد و چون نمیخواست این موضوع فاش شود، مرا در سبدی از نی گذاشت و روزنه های آن را با انگم و قیر بست و مرا به دست امواج فرات سپرد. امواج مرا به نزد آکی بردند که کارش آبکشی از رودخانه بود. آکی آبکش مرا از سبد بیرون آورد و از من خوشش آمد و مرا در خانه خودش بزرگ کرد و وقتی که به سن رشد رسیدم مرا به باغبانی خودش گماشت، ولی ایشتار الهه بزرگ مرا دید و مورد مهر خودش قرار داد. به لطف او من به پادشاهی رسیدم و اکنون 45 سال بر سلطنت من می‌گذرد. پایان نقل قول. ادامه متن. موسی در زمان بزرگی خود شخصیتی مصری را به خاطر اینکه یکی از یهودیان را آزار می‌دهد می‌کشد و از بیم اینکه دستگیر شود از مصر فرار می‌کند و نزد خاندان لاوی خود در زمین مادیان می‌رود و در آنجا با دختر او صفورا ازدواج می‌کند و از او صاحب پسری می‌شود که نامش را جرشون می‌گذارد. در این هنگام است که ناله قوم اسرائیل از مصر به گوش یهوه در آسمان می‌رسد و یهوه به یاد می‌آورد که بر اثر گرفتاری‌های دیگر خود به مدت 400 سال وجود قوم اسرائیل را در مصر فراموش کرده است. پیمانی را که با ابراهیم و اسحاق و یعقوب بسته بود به خاطر می آورد و تصمیم می گیرد پیغمبر خاصی را برای قوم اسرائیل برگزیند که این قوم را از مصر بیرون آورد و برای این کار موسی را برمیگزیند و این را در یکی از روزها که موسی در جریان شبانی گله پدرزن خود وارد کوه حوریب می شود به خود او ابلاغ می کند. بدین ترتیب که موسی شعله آتشی را می بیند که دودی از آن بر نمی خیزد و چون با تعجب بدان نزدیک می شود صدایی را می شنود که به او می گوید: ای موسی، کفش خود را از پایت بیرون آور، زیرا اینک در مکان مقدسی هستی و من نیز که با تو سخن می گویم خدای پدرانت ابراهیم و اسحاق و یعقوب هستم و اینک
استغاثه قوم تو را شنیدم و تصمیم گرفتم که بنی اسرائیل را از دست مصریان خلاص کنم و به زمین نیکویی بازگردانم که در آن شیر و عسل جاری است. اکنون تو را نزد فرعون میفرستم تا قوم مرا از مصر بیرون بیاوری. موسی با نگرانی میگوید من کیستم که نزد فرعون بروم و چنین فرمانی را از او بگیرم؟ و خدا بدو میگوید که به وی چندین معجزه خواهد داد تا فرعون را به قبول حقانیت او متقاعد کند. و آن وقت دو معجزه بدو میدهد. یکی اینکه عصای دستش در هر هنگام که آن را بر زمین بیندازد تبدیل به افعی شود و چون آن را به دست گیرد دوباره عصا شود. دیگر اینکه دست پر از چین و چروک خود را در سینه اش گذارد و چون بیرون آورد این دست سفید و سالم باشد. و موسی میگوید که زبان او الکن است و نمیتواند به آسانی با فرعون گفتگو کند. یهوه با او قرار میگذارد که برادرش هارون که برخلاف او زبانی گویا و فصیح دارد در ملاقات‌های وی با فرعون با او همراه باشد. از آن پس موسی و برادرش 10 بار با فرعون گفتگو می‌کنند و هر بار از او می‌خواهند که قوم اسرائیل را اجازه بیرون رفتن از مصر بدهد، وگرنه بلایی سخت در انتظار او است. و در این دیدارها همیشه معجزه‌های موسی بر سحر ساحران فرعون غلبه می‌کند. بدین جهت فرعون نیز هر بار وعده صدور این اجازه را بدو می‌دهد، ولی پس از برطرف شدن بلا یهوه عمدن دل او را سخت می‌کند تا حرفش را پس بگیرد و مستحق تحمل بلایی دیگر شود. این سناریو که به بلایای دهگانه معروف است 9 بار تکرار می شود تا سرانجام فرعون خارج شدن قوم یهود از کشورش را میپذیرد. ولی این بار نیز وقتی که موسی و قومش با همه اموال خود در جریان گذشتن از دریا هستند فرعون پشیمان می شود و با عرابه های جنگی و سوار نظام خود به دنبال آنان می رود. منتها دریا پیش روی بنی اسرائیل باز می شود و بعد از گذشتن آنها دوباره به روی فرعون و ارتش او بسته می شود و در نتیجه فرعون و کلیه همراهانش در آب غرق می شوند. قرائت نوشته های هیروگلیف مصر باستانی توسط شامپولیون باستانشناس فرانسوی در اوایل قرن 19 و ترجمه هزاران سنگ نوشته و لوحه پاپیروسی که از آن هنگام تا به امروز در کاوش‌های باستانشناسی در سر تا سر مصر به دست آمده اند، امروزه تمام وقایع تاریخی مربوط فراعنه 207 گانه تاریخ مصر را از زمان منس نخستین فرعون مصری در 5150 سال پیش تا آخرین آنها در 1337 سال پیش با توجه به جزئیات روزمره زندگی بسیاری از آنها مشخص کرده. مثلا اینکه اولین فرعون در حدود 5100 سال پیش در موقع شکار توسط یک گراز وحشی کشته شده است، یا اینکه سیپته و مینپته 2 فرعون سلسله بعدی از یک پا میلنگیدند، یا اینکه رامسس 5 از بیماری آبله درگذشته
و آمنوفیس سوم قد کوتاهی داشته و غالباً به درد دندان گرفتار بوده و در عرض 10 سال 102 شیر را در شکار به دست خود کشته است. با همه اینها در این مجموعه هزاران لوحه‌ای کوچکترین اشاره‌ای در ارتباط با وقایعی در حد اعلا خارق‌العاده، مثلا اینکه آب رود نیل در عرض 1 روز تبدیل به خون شده باشد، یا اینکه تمام 4 پایان مصر به صورتی ناگهانی و یکجا مرده باشند، یا اینکه در یک نیمه شب معین تمامی فرزندان ارشد خانواده‌های مصری من جمله ولیعهد خود فرعون و حتی نوزادان گاوها و گوسفندهای مصری سر بریده شده باشند، یا اینکه یک فرعون با همه سواران و سپاهیان و ساز و برگ خود در دریای سرخ غرق شده باشد، نمیتوان یافت. و نه تنها چنین اشاره هایی را در هیچ مدرک مصری نمیتوان یافت، در هیچ مدرک بابلی، آشوری، فنیقی، یونانی و لاتینی نیز نمیتوان یافت. بهتر است یکی از نخستین و در عین حال از جالبترین ارزیابی هایی را که در این زمینه صورت گرفته از زبان ولتر در دیکسیونر فلسفی او بشنوید. آیا می توان قبول کرد که مردی به نام موسی وجود خارجی داشته باشد، ولی از چنین مردی که می توانسته است دستگاه طبیعت را به میل خود تغییر دهد و آن را بارها و بارها از مسیر خود منحرف سازد و از معجزات خارق‌العاده او حتی 1 کلمه در تاریخ مصریان سخنی گفته نشده باشد؟ این موسی که همه جهان متمدن باستانی از وجود او بیخبر بود، تا روزی که ظاهراً پادشاه خاندان سلطنتی مصری پتولمه یا بطلمیوس هوس کرد نوشته های یهودیان را به یونانی ترجمه کنند، واقعاً چه می توانست باشد؟ وقتی که این نوشته ها ترجمه شد، قرنها بود که افسانه های یونانی بسیاری از آنچه را که در آنها به مردی به نام موسی نسبت داده شده بود درباره خدای یونانی باکوس حکایت کرده بودند. یعنی گفته بودند که باکوس از دریایی که در پیش پایش خشک شده بود گذشته بود و آب رودخانه را تبدیل به خون کرده بود و عصای خود را به صورت اژدها درآورده بود. همه این قصه ها در قالب ترانه های مستانه در میگساری هایی که به افتخار باکوس خدای شراب ترتیب می‌یافت تکرار می‌شد، بی آنکه کسی کمترین خبری از وجود قوم کوچک تازه رسیده و بیابان نشین و فقیری به نام قوم یهود در سرزمینی به نام فلسطین داشته باشد. آنچه میتوان با واقع بینی بیشتری گفت این است که این صحراگردان تازه وارد پس از آشنایی با فنیقیانی که در این سرزمین مستقر بودند با افسانه‌های ملی و مذهبی آنها آشنا شدند و از آنها به صورتی ناشیانه و بی آنکه ظرافتی در نقل این افسانه‌ها به کار برده باشند رونوشت برداشتند. زبانشناسان ما به طور روشن نشان داده اند که حتی کلماتی چون ادونایی، آلیاهو، الوهی و آلوها که در نزد قوم یهود معنی خدا را دارد همه ریشه فنیقی دارند. پایان نقل قول.
به نوشته فولتر، محقق سرشناس تاریخ یهود، واقعیت این است که علی‌رغم همه روایات سنتی ما هیچ مدرک قابل قبولی نه تنها درباره شخصیت موسی بلکه حتی درباره وجود چنین کسی در دست نداریم و الزاماً باید این واقعیت باور نکردنی را بپذیریم که بزرگترین شخصیت تاریخ یهود فقط در تخیل قوم خودش وجود خارجی داشته است. پایان نقل قول. به نوشته محقق دیگر به نام بوکور، همه عناصر تاریخی و تحقیقی در مورد عدم وجود پیامبری به نام موسی چنان اتفاق نظر دارند که تقریباً با قاطعیت میتوان نتیجه گرفت که این شخصیت محوری تاریخ یهود و بنیانگذار آن وجود خارجی نداشته است و همه تاریخ زندگانی او از سبدی که در درون آن به امواج رود نیل سپرده شده گرفته تا آیین تدفین او در دره بیت عربات موآب داستانی ساختگی بیش نیست. پایان نقل. حتی در مورد مرگ او نیز به قول مارتین بوبر در کتابش به نام موسی، احتمالاً خود موسی وظیفه گورکنی و دفن خویش را به عهده داشته است، زیرا نه هیچ مرجعی از حضور خود در این مراسم سخنی گفته، نه هیچ کسی ادعایی چنین حضوری را کرده است. پایان نقد قول. واندنبرگ، مورخ و استاد هلندی تاریخ، در همین راستا تذکر می‌دهد که مردی به نام موسی در مقام رهبر بزرگ قوم یهود و قانونگذار و بنیانگذار مذهب آن حقاً باید از شخصیت‌های برجسته تاریخ جهان باشد و با این همه عجیب است که گروه‌هایی پیاپی از باستانشناسان علی‌رغم کوشش‌های فراوان و پیگیر خود کمترین نشان قانع کننده‌ای بر وجود واقعی این شخصیت پرآوازه نیافتند و همه آنچه ما درباره این ناشناخته سرشناس می‌دانیم منحصراً از تورات می‌آید، یعنی کتابی که اصالت خودش نیز مدت‌ها است نظیر اصالت موسی مورد تردید قرار گرفته است. پایان نقل. باز هم محقق دیگر برنار تریو، استاد کانادایی تاریخ مذاهب، یادآور می شود که اگر تا به هنگام انحلال دیوانهای تفتیش عقاید یا انکیزیسیون مسئله وجود یا عدم وجود تاریخی موسی نمی توانسته است اصولاً مطرح شود، حتی امروز نیز علی‌رغم از میان رفتن همه موانع همچنان برای این معما راه حلی پیدا نشده است. پایان نقل قول. دو شخصیت بزرگ دیگر قرن گذشته، فویرباخ در آلمان و رنان در فرانسه، اظهار نظرهایی مشابه دارند. ارنست رنان این واقعیت را یادآوری می کند که نه تنها در هیچ قسمت از کتاب داوران تورات و دیگر نوشته‌های مربوط بدین دوران و دوران پادشاهان اسرائیل از مقام استثنایی موسی در تاریخ یهود سخنی به میان نمی آید،
بلکه حتی نام ساده او نیز ولو یک بار در هیچ یک از این نوشته ها برده نمی شود. از زمره معماهای اصولی وجود 3 میلیون نفر یهودی در مصر در زمان فرضی زندگی موسی در این سرزمین است، زیرا در خود تورات تصریح شده است که شمار کل یهودیانی که در زمان یوسف به مصر رفتند و در آنجا اقامت گزیدند 70 نفر بوده است که همگی آنها فرزندان یعقوب و زنان و فرزندان آنان بودند و همین 70 نفر بودند که در طول زمان بارور و کثیر و بی نهایت زورآور شدند و زمین مصر از ایشان پر شدی. سفر خروج باب اول 1 تا 7. و باز هم به گفته همین تورات یهودیان 430 سال در مصر به سر بردند تا زمانی که موسی ظهور کرد. سفر خروج باب 12 40. به موجب آمارگیری که به نوشته تورات از جانب موسی برای تشکیل سپاه یهودی انجام گرفت، شمار مردان بالاتر از 20 سال در آن هنگام در قوم اسرائیل 603,550 نفر بود، سوای زنان و اطفال و سوای قوم لاوی، که با احتساب آنان شمار کلی یهودیان در مصر در زمان موسی به حدود 3 میلیون نفر می رسیده است، در حالی که یک محاسبه ساده زیست شناسی نشان می دهد که در بهترین شرایط از 70 نفر در طول این مدت بیش از 300,000 نفر به وجود نمی آید. نکته دیگر این که خود تورات درباره این دوران 430 ساله به کلی خاموش مانده، یعنی از مهاجرت 70 نفری خاندان یعقوب بیفاصله به داستان موسی و ماجرای افسانه‌ای خروج قوم یهود از مصر پرداخته و کلمه‌ای درباره زندگی 430 ساله قوم یهود در سرزمین ننوشته است و بدین ترتیب عملاً پذیرفته است که در همه این موارد یهوه قوم برگزیده خودش را در سرزمین بیگانه به حال خود رها کرده، یعنی نه سراغی از آنها گرفته، نه پیغمبری برایشان فرستاده، نه در سالیان درازی که مصریان ایشان را به کارهای دشوار ذلیل کردند و به بندگی در گل و خشت سازی به کار گرفتند به دادشان نرسیده است. نوت تورات شناس آلمانی قرن گذشته میپرسد آیا این سکوت مطلق تورات را در مورد سرنوشت 430 ساله یهودیان در مصر نمی باید چنین توجیه کرد که اساساً چنین دورانی وجود خارجی نداشته و این افسانه بعداً توسط خود نویسندگان یهودی ساخته شده است؟ پایان نقل قول. محقق سرشناس دیگر آلمانی آردمان متذکر می شود که در استناد باستانی مصر هیچ جا به اسرائیل به صورت یک قوم و ملت اشاره نشده و فقط از کارگران فنیقی و کنعانی و سایر قبایل خاورمیانه که برای کار به مصر می رفتند نام برده شده است. مورخ یونانی قرن 3 میلادی
هکاتئوس وقایع نگار درباره پتولمئوس اول پادشاه مصر در کتاب تاریخ خود که در حدود سال 300 میلادی تألیف شده در شرح وقایع دوران رامسس دوم می نویسد که در آن زمان عده‌ای غیر مصری به مصر روی آوردند و در آنجا سکونت گزیدند، ولی هیچ سند مصری وجود ندارد که از وجود شخصی به نام موسی یا از بلایای دهگانه‌ای که بر ملت مصر روی داد یا از غرق یک فرعون مصری و سربازانش در دریا خبر دهد و ظاهراً همه اینها را میباید در جزو افسانه هایی که بعداً ساخته و پرداخته شده اند منظور داشت. پایان نقل قول. پایان این فایل در صفحه 115. معمای ادیان، نوشته شجاع الدین شفا، کتابخوان ف ایرانی. فایل 8 شروع از صفحه 115. ادیت و پخش آوای بوف. آوایبوف.com. دلیلی که تورات برای قطع 430 ساله ارتباط یهوه یا قوم یهود دوران اسارت مصری آنان ارائه می دهد نه منطقی است و نه پذیرفتنی، زیرا گفته شده که در این مدت یهوه به علت گرفتاری های فراوان دیگرش قوم برگزیده خودش را فراموش کرده بوده است. اکنون که مصیبت قوم خود را در مصر دیدم و استغاثه ایشان را شنیدم، عهدی را که با ابراهیم و اسحاق و یعقوب بسته بودم به یاد آوردم و نزول کردم تا ایشان را به زمینی نیک و وسیع برآورم که در آن شیر و عسل جاری است. سفر خروج بابهای 2 و 3. در کنفرانس علمی پرسر و صدایی در دانشگاه استراسبورگ فرانسه در سال 1833 ادوارد روس، استاد مطالعات مذهبی این دانشگاه، برای نخستین بار این واقعیت را متذکر شد که هیچ یک از پیامبران تورات در کتاب‌های خودشان که بعد از سفر خروج موسی نوشته شده اند نه تنها نامی از موسی نمیبرند، بلکه از مضمون این کتاب‌ها به خوبی احساس می شود که آنها اساساً اطلاعی نیز از وجود او نداشتند. تذکرات متعدد دیگری در ارتباط با افسانه دریای قلزم داده شده است که شاید جالبترین آنها تذکر جان برایت، نویسنده کتاب موسی باشد که حساب کرده است اگر جمعیت 3 میلیون نفری اسرائیلی هایی که از مصر بیرون آمدند در یک ستون 4 نفری پشت سر یکدیگر حرکت می کردند، صفی به طول 600 کیلومتر از آنان تشکیل می شد که تمامی صحرای سینا را در اشغال خود می گرفت و می پرسد که چنین صفی چگونه در عرض چند ساعت از دریا گذشت؟ برای اینکه سحرگاه همان شب دریا برگردد و فرعون و سپاهیان او را در خود غرق کند. تذکر اسقف انگلیسی قرن گذشته ویلیام کالنسو به نوبه خود
شایان یادآوری است که اگر اسرائیلیان دارای 600,000 مرد جنگی بودند، اصولاً چه احتیاجی به فرار از برابر مصریان داشتند؟ و چرا این عده کثیر وقتی که سپاهیان معدودتر فرعون را در پشت سر خود دیدند سخت ترسیدند و نزد خداوند استغاثه کردند و به موسی گفتند که آیا در مصر قبر کافی نبود که ما را آوردی تا در اینجا بمیری؟ سفر خروج باب 14 10 و 11. در صحرای سینا یهوه ناگزیر است برای ساکت کردن یهودیان و غرغرهای دائمی آنان که اصطلاح معروف ایرادهای بنی اسرائیلی از آن آمده است پشت سر هم معجزه کند. از آسمان به جای نان من و سلوی برای آنها بفرستد. سفر خروج باب 16 4. و به جای گوشت بلدرچین کباب شده همانجا 13. وقتی که تشنه اند برایشان از سنگ آب بیرون بیاورد. سفر اعداد باب 20 11. و وقتی که ماران بیابان آنها را میگزند مار دیگری از مس به دست موسی بدهد که هر مارگزیده‌ای با دیدن آن علاج شود. سفر اعداد باب 21 8. و با همه اینها اسرائیلیان نه تنها از این بابت رضایتی ندارند بلکه دائما با موسی و با خدایش یهوه درگیر هستند. و همه قوم اسرائیل گریستند و با فریاد بر موسی و هارون همه کردند و گفتند که کاش در زمین مصر مرده بودید، زیرا کیست که در اینجا ما را گوشت بخوراند و ماهی را که در مصر مفت می‌خوردیم و خیار و خربزه و تره و سیر و پیاز به ما بدهد. و الان جان ما خشک شده و غیر از این خوراک بی‌مزه‌ای که از آسمان می آید چیزی برای خوردن نداری. سفر اعداد باب‌های 11 و 14. و به یکدیگر گفتند بهتر است سرداری برای خود مقرر کرده و به مصر برگردیم. آنگاه جلال خداوند در خیمه اجتماع ظاهر شد و گفت تا به کی این قوم مرا اهانت نمایند و صدای این جماعت شریر را که بر من همه می کنند بشنوم و اینک ایشان را به وبا مبتلا ساخته هلاک کنم و لاشه هایشان در این صحرا خواهد افتاد و به زمینی که بدانان وعده کرده بودم هرگز داخل نخواهند شد. همانجا باب 14. در ماه سوم پس از بیرون آمدن بنی اسرائیل از سرزمین مصر قوم یهود در مقابل کوه تور اردو میزنند و در آنجا خداوند از بالای کوه به موسی ندا می‌دهد که 3 روز دیگر او را به حضور خود خواهد پذیرفت. در روز سوم هنگام طلوع صبح رعد و برق و ابر غلیظی بر کوه پدید می آید و آوای کرنایی بسیار سخت برمیخیزد، به طوری که تمامی قوم در لشکرگاه به لرزه در می آیند. آنگاه خداوند موسی را به قله کوه می خواند و موسی از کوه بالا می رود و خدا
خطاب به موسی میگوید من یهوه خدای توام که تو را از زمین مصر بیرون آوردم و تو را خدای دیگری غیر از من نیست. پس تندیسی از آنچه در آسمان است و از آنچه در زمین است برای خود مساز و آنها را عبادت مکن، زیرا من خدایی حسود و غیرتمندم که انتقام گناهان پدران را از پسرانشان تا پشت 3 و 4 میگیرم و روز شنبه را مقدس بشمار و 6 روز کار کن، اما روز 7 را که روز خدای تو است در آن هیچ کار مکن، نه خودت، نه پسرت، نه دخترت، نه غلامت و نه کنیزت و نه مهمانی که درون خانه تو باشد. به پدر و مادرت احترام بگذار. قتل نکن، زنا نکن، دزدی نکن، بر همسایه خودت شهادت دروغ مده، به زن همسایت و برده‌اش و کنیزش و گاوش و الاغش و به هیچ مایملک دیگرش طمع مکن. و در این میان اسرائیلیان از اردوگاه خود زبانه‌های آتش و صدای رعدها و کرناها را میشنوند و دودی را که از کوه برمیخیزد میبینند. ولی خداوند به موسی میگوید به بنی اسرائیل بگو که از من نترسند و برای خود خدایان نقره و طلا نسازند و خودت برای من مذبحی بساز و قربانی‌های سوختنی خود را بر آن بگذار و مذبح را از سنگ‌های تراشیده مساز، زیرا که افزار تراش تو آن را نجس خواهد کرد، بلکه آن را از خشت پخته بساز. اسرائیلیان که در پایین کوه در انتظار بازگشت موسی پس از ملاقات او با خداوند هستند، چون می‌بینند که وی تأخیر کرده است، از برادر او هارون می‌خواهند که برای آنان خدایی غیر از یهوه بسازد، زیرا معلوم نیست بر سر برادرش که آنها را از مصر بیرون آورده چه آمده است. هارون از آنها می‌خواهد که زنان و پسران و دخترانشان گوشواره‌های طلای خود را نزد او بیاورند و از ترکیب آنها شکل گوساله‌ای را می‌سازد و او را بدانان نشان می‌دهد و یهودیان آن را خدای خود می‌نامند و برایش قربانی می‌سوزانند و لهو و لعب می‌کنند. خداوند که در بالای کوه متوجه این ماجرا می‌شود، به موسی می‌گوید که به نزد قوم گردنکش خود برگرد که من در نظر دارم همه آنها را کیفر دهم و نابود کنم. موسی از کوه پایین می‌آید و در حالی که 2 لوح کتابت شده توسط خداوند را بر دست دارد، چون گوساله زرین و رقص کنندگان اسرائیلی را می‌بیند، از فرط خشم لوح‌ها را می‌شکند و گوساله را در آتش می‌سوزاند و همه قوم را نزد خود می‌خواند و دستور می‌دهد که هر کدام از آنان برادر و دوست و همسایه خود را با شمشیر بکشند و در آن روز نزدیک به 3000 نفر کشته می شود. سپس موسی دوباره از کوه بالا می رود و خداوند این را می بیند و خشمش فرو می نشیند. سفر خروج باب 32 1 تا 35. در جریان اقامت در سیشیم قوم اسرائیل
با دختران موآب به زنا برمیخیزند و این دختران آنها را به پرستش خدایان خودشان دعوت میکنند و آنان نیز این دعوت را میپذیرند و در نتیجه غضب خداوند بر اسرائیل افروخته می شود و به موسی دستور می دهد که همه رؤسای قوم خود را در پیش آفتاب به دار بکشد تا خشم او تسکین یابد، وگرنه بر قوم وبا نازل خواهد کرد. و موسی در اجرای این دستور به داوران اسرائیل امر می کند که هر یک از آنها نزدیکان خودشان را که به خدایان بیگانه روی آورده اند بکشند. یکی از اسرائیلیان که دختری مدیانی را به زنی گرفته است نزد او می آید و با تضرع تقاضا می کند که او را از کشتن زنش معاف کنند، ولی فخاس ابن الحازار ابن هارون کاهن که این را می بیند از جای برمی خیزد و نیزه ای به دست می گیرد و آن را چنان بر پشت او می زند که از سینه‌اش خارج می شود و به سینه زنش فرو می رود و هر دوی آنها را می کشد. و خداوند به موسی می گوید حال که فخاس ابن الحازار ابن هارون این کار را کرد، غضب من بر بنی اسرائیل فرو نشست، ولی وبا از قوم رفع نمی شود و 24,000 نفر از آن می میرند. تورات سفر اعداد باب 25 1 تا 18. 2 قرن پیش بارون دولباخ فیلسوف و نویسنده فرانسوی و دوست ولتر در کتاب موزه قدیسین درباره موسی نوشت این مردی که قاعدتاً میبایست یک مرد خدا باشد یکی از شریرترین مردانی بوده که از آغاز تاریخ تا به امروز در جهان وجود داشته‌اند و اتفاقاً خود همین کسی که در دوران خودش و جانشینانش ملت یهود به طور دائم با قتل عامها و جنگهای تجاوزکارانه و نادرستیها و فریبکاریهای پایان ناپذیر سر و کار داشت، مدعی بود که خدمتگزار مهربان و نرمدلی برای یهوه بیش نیست. پایان نقل. همزمان با او فیلسوف آزاد اندیش دیگر قرن فروغ نیکولا فرره در کتاب مویسیاد خیش در همین باره نوشت در طول نسل‌های پیاپی از پدران ما و از خود ما خواسته شده است که به عنوان مسیحیان مؤمن مردی به نام موسی را قانونگذار بزرگ خدایی بشماریم که نه تنها اقوام بیگانه را به جرم یهودی نبودن قتل عام می کند و زنان و کودکانشان را می کشد، بلکه خود یهودیان را نیز بارها و بارها وامی دارد تا به روی همدیگر شمشیر بکشند و مخصوصاً برادران خود را به خاطر فرو نشاندن خشم یهوه از پای درآورند. پایان نقل خود. در صحرای سینا عمالیق و سپاهیانش به مقابله با یهودیان برمیخیزند و موسی به یوشع سپهسالار خود دستور جنگ با آنها را می‌دهد و خودش به اتفاق هارون و هور بر بالای کوه می رود
تا جریان جنگ را زیر نظر بگیرد. یهوه طوری عمل می کند که هر وقت که موسی دست بلند می کند اسرائیلیان چیره می شوند و هر وقت که دستش را پایین می آورد عمالیق چیره می شوند. و هارون و هور برای اینکه دست موسی تا پیروزی کامل اسرائیلیان بالا بماند او را بر روی تخت سنگی می نشانند و خودشان از دو طرف دستهای او را بالا نگاه می دارند و بدین ترتیب در غروب آفتاب یوشع عمالیق و قوم او را تا نفر آخر از دم شمشیر می گذراند. و یهوه به موسی می گوید این را برای یادگاری در کتاب خودت بنویس. سفر خروج باب 17 1 تا 16. داستان 2 گوساله. در نقل وقایعی که برای موسی و قوم اسرائیل در صحرای سینا اتفاق می افتد در تورات و قرآن 2 دیدگاه کاملا متفاوتی مطرح می شود که هم جالب و هم شگفت‌آورند و می توان آنها را داستان 2 گوساله نامید. در روایت توراتی موضوعی حقوقی مطرح می شود که غرض از آن حفظ وحدت قومی یهود و جلوگیری از بروز تفرقه و خونخواهی در میان آنان است. متن این موضوع بدین قرار است: اگر در زمینی که خداوند یهوه آن را به ملکیت به قوم اسرائیل بخشیده است در محلی مقتولی پیدا شود که کشنده او معلوم نباشد، میباید شیوخ و داوران اسرائیل مسافت شهرهایی را که در اطراف محل قتل قرار دارند بپیمایند و آنگاه گوساله ای را که برای خیش زدن به کار گرفته نشده باشد و یوغی بر گردنش افکنده نشده باشد نزد کاهن شهر بیاورند و او گردن آن گوساله را بشکند و مراسم قربانی را به جا آورد و سپس جمیع مشایخ شهر دستهای خود را در خون قربانی بشویند و بگویند که نه دستهای ما خون این گوساله را ریختند و نه چشمان ما ذبح شدن او را دیده‌اند و از خداوند بخواهند که این قربانی را بابت کیفر خون آن کس که بیگناه کشته شده بپذیرد و دیگر احتیاجی به انتقام گیری کسان مقتول نباشد. سفر تثنیه باب 21 1 تا 9. در مورد انتخاب گوساله‌ای که باید بدین منظور قربانی شود خداوند از موسی و هارون می‌خواهد به بنی اسرائیل بگویند که گوساله‌ای خوشرنگ و سالم که در او عیب و نقصی نباشد بیاورند و آن را به العازار کاهن بدهند تا او را بیرون از خیمه ببرد و گوساله در پیش روی او کشته شود. سپس العازار خون او را بگیرد و آن را 7 بار به خیمه اجتماع بپاشد. سپس گوساله در آتش سوزانده شود تا گوشت و خون و سرگین آن بسوزد. سفر اعداد باب 19 1 تا 3. در ارتباط آشکار با این نوشته تورات شرح مفصلی در سوره بقره قرآن میتوان خواند که این بار هیچ دلیلی برای توجیه آن ذکر نشده است. متن نوشته قرآن در این باره چنین است: ای بنی اسرائیل،
به یاد آورید وقتی را که موسی به قوم خود گفت خداوند می‌فرماید که گوساله ای را ذبح کنید. قوم گفتند ما را به تمسخر گرفته ای؟ موسی گفت مرا مبادا که سخن به افسون و تمسخر بگویم که این کار مردم نادان است. قوم گفتند در این صورت از خداوند بخواه که مشخصات گوساله را به روشنی معین کند. موسی موضوع مورد نظر آنان را از خداوند پرسید و بدانان جواب داد که خداوند می‌فرماید گوساله‌ای باشد نه چندان پیر و نه چندان جوان، بلکه میانه این دو باشد. پس اکنون دستوری را که او داده است اجرا کنید. قوم گفتند از خداوند بخواه که رنگ این گوساله را به روشنی معین کند. موسی دوباره از خداوند سؤال کرد و بدانها گفت که خداوند می‌فرماید گوساله‌ای خوش رنگ باشد که دیدارش بینندگان را شاد کند. قوم گفتند از خداوند بپرس که چگونگی شکل این گوساله را نیز برای ما روشن کند، زیرا همه گوساله ها در نظر ما یکسانند. موسی باز از خداوند سؤال کرد و بدانها جواب داد که خداوند می‌فرماید گوساله‌ای باشد که از شخم زدن یا آبیاری کشتزار فرسوده نشده باشد و یوغی نیز بر گردنش افکنده نشده باشد. این بار قوم بدو گفتند اکنون حقیقت را به طور کامل برای ما روشن کردی. آنگاه گوساله ماده‌ای را با آن اوصاف یافتند و او را کشتند. سوره بقره آیه های 67 تا 71. دومین اشاره قرآن به گوساله داستان معروف گوساله زرین یعنی تندیس گوساله ای است که در صفحات پیشین شرح ساختن آن توسط هارون برادر موسی داده شد. ولی در قرآن به خاطر اینکه قدرت هارون که خودش پیغمبری از پیغمبران خداوند معرفی شده مورد تردید قرار نگیرد، دخالت او در ساختن گوساله طلایی به کلی انکار شده و موجود اسرارآمیزی به نام سامری مسئول این کار کفرآمیز شناخته می شود. در این زمینه در آیه های 83 تا 98 سوره طه گفته می شود که موسی در بالای کوه طور به خداوند می گوید که از بابت پیروی همه جانبه قوم اسرائیل از خودش در پیشگاه او سرافراز است، ولی خداوند بدو می فرماید که سرافراز مباش، زیرا قوم تو همکنون به دست سامری گمراه شده‌اند. و موسی که این را می شنود خشمگینانه نزد قوم خود پایین می آید و بدانان بانگ می زند که ای گوساله پرستان، مگر خدای شما به شما وعده مرحمت نداده است و آیا در ایفای این وعده از جانب او تأخیری روی داده است یا شما تعمداً خواسته اید قهر او را بر خود برانگیزید؟ قوم موسی میگویند که ما به میل خودمان مرتکب خلاف نشده ایم، ولیکن سامری ما را واداشته است که زینت‌هایی را که از مصر با خود آورده بودیم در آتش بیفکنیم و وقتی که چنین کردیم از آنها گوساله‌ای ساخته است که صدا دارد و سامری به ما گفته که خدای شما و خدای موسی
همین گوساله است. موسی بدانها میگوید ای گوساله پرستان، آیا نمی نگری که از این گوساله هیچ خیر و شری عاید نمی شود؟ و پیش از آن که موسی از کوه پایین آمده باشد، هارون به قوم خود گفته بود به هوش باشید، زیرا خداوند می‌خواهد درجه ایمان شما را بیازماید. پس سامری را ترک گویید و از من پیروی کنید. ولی قوم میگویند تا وقتی که موسی به نزدمان برنگشته باشد پرستش این گوساله را ترک نمی کنی. موسی به هارون پرخاش می کند که چرا گذاشته است قوم اسرائیل چنین کنند و مرا از آن آگاه نکردی. هارون بدو می گوید ای برادر مهربان، مرا سرزنش مکن، زیرا من بیم آن را داشتم که سخنی بگویم و تو در بازگشت از من بازخواست کنی که چرا میان قوم تو تفرقه انداختم و به دستور تو درباره حفظ وحدت قوم عمل نکردم. پاورقی در سوره اعراف آیه 150 با اندکی تفاوت گفته شده است که موسی از روی خشم الواح خداوند را بر زمین انداخت و بر هارون فریاد کشید و هارون بدو گفت ای فرزند مادر من، بر من خشم مگیر و دشمنان را از این بابت شاد مگردان. و در آیه 155 همین سوره اشاره شده است که موسی 70 تن از مردان قوم خطاکار خود را انتخاب کرد و خداوند آنان را با صاعقه هلاک کرد. ادامه من. موسی که این را میشنود به سامری میگوید این چه فتنه است که برانگیختی؟ و سامری پاسخ میدهد من برکتی را از جانب فرشته خداوند دیدم و آن را در گوساله ریختم و این نفس اماره من بود که مرا بدین فتنه انگیزی واداشت. موسی به سامری میگوید از میان قوم من بیرون برو که در زندگی این دنیای خود ملعون خواهی بود و در دنیای دیگر نیز وعدهگاهی در آتش دوزخ داری که از آن تخلف نخواهد شد. و اکنون خدایی را که با زرها و زیورهای قوم ساختی و بر پرستش از جانب آنان کوشیدی ببین که او را در آتش می سوزانم و خاکسترش را برباد می دهم. این سامری که بی مقدمه وارد قرآن شده از کجا آمده است؟ در توضیح این مطلب می باید تذکر داده شود که سرزمین یهودیان پس از مرگ سلیمان به دو بخش شمالی و جنوبی تقسیم می شود که بخش جنوبی آن یهودیه یا جودیه نام دارد و پایتختش اورشلیم است و بخش شمالی آن ساماریه است که پادشاه نشین آن ناپلس کنونی است. و چنان که در کتاب توراتی هوشع نبی تذکر داده شده تنی چند از پادشاهان این بخش آیین گوساله پرستی داشتند. در این باره در صحیفه یوشع باب 8 4 تا 7 چنین آمده است ای اسرائیل، اکنون خداوند تو را ترک کرده است زیرا که راه او را به دور انداخته ای و به راه گوساله پرستی رفته ای. گوساله ای را ساخته ای که ساخته صنعتگران است و ساخته
یهوه نیست. لاجرم خشم خداوند بر شما افروخته شده است. گوساله‌ای که ساخته اید خرد خواهد شد و آنهایی که باد کاشتند گردباد درو خواهند کرد. در فصل 12 از کتاب اول پادشاهان و فصول 10 و 12 از کتاب دوم پادشاهان به تفصیل از 3 پادشاه ساماریه به نامهای یربعام، بیهو و هوشع یاد شده. پاورقی: هوشع در اصل عبری هوشیا یکی از 12 پیغمبر تورات است که پیغمبران کوچک نامیده می شوند و در قرن 7 پیش از میلاد مسیح در بخش ساماریه اسرائیل میزیسته است. کتاب او که شامل 14 فصل است انتقاد شدیدی از بیبندوباری جامعه یهودی زمان او است که نمونه جالبی از آن را در فصول اول و دوم کتاب میتوان یافت. کلام خداوند بر من هوشع ابن بعیری نازل شد که فرمود برو و برای خودت زنی زناکار بگیر و اولاد زناکار برای خود به بار آور. پس 2 پسر و 1 دختر زنازاده آوردم. پس خداوند فرمود که مادرشان زنا کرده و گفته است که به دنبال عاشقان خود خواهم رفت که به من نان و آب و پشم و کتان و روغن و شربت داده اند. پس من قباحت او را در نظر عاشقانش فاش خواهم کرد و انگورها و انجیرهایی را که گفته بود عاشقانم بابت فاحشگی من به من داده اند به جنگل خواهم فرستاد تا خوراک حیوانات صحرا شوند. کتاب هوشع نبی بایهای اول و دوم. ادامه متن. 3 پادشاه ساماریه به نامهای یربعا، بیهو و هوشع یاد شده که در دورانهای سلطنتشان آیین پرستش گوساله زرین در کشورشان رونق گرفته بود و احتمال می رود مطلب مربوط به سامری در قرآن از یکی از تلمودهایی مایه گرفته باشد که در زمان محمد در نزد یهودیان ساکن مکه و به ویژه یثرب مدینه کنونی رواج داشتند. بعد از درگذشت موسی، یهوه با سپهسالار او یوشع ابن نون تماس می‌گیرد و طرح جنگی خیش را به اطلاع او می‌رساند و جزئیات اجرای آنها را مشخص می‌کند. و خداوند بعد از وفات موسی به بنده خود یوشع ابن نون خطاب کرد که موسی بنده من وفات کرده است، پس برخیز و از رود اردن عبور کن و من چنان که به موسی وعده کردم هر جایی را که کف پای شما بر آن نهاده شود به شما میبخشم، از صحرا و لبنان تا نهر فرات و تمامی زمین حتیان تا دریای بزرگ به طرف مغرب، و تو تمامی این قوم ها را که به دست تو تسلیم می کنم هلاک خواهی کرد و مبادا که بر آنها ترحم کنی، زیرا یهوه خدایت ایشان را به اضطراب عظیمی پریشان خواهد نمود تا به دست تو هلاک شوند و پادشاهان ایشان را به دست تو تسلیم خواهد نمود تا ایشان را
هلاک سازی و نامشان را از زیر آسمان محو کنی. از ایشان مترس، زیرا یهوه خدای تو خدایی عظیم و مهیب است. سفر تثنیه باب 7 16 تا 25. در این هنگام یک بار دیگر ماجرای عبور بنی اسرائیل از دریا در رودخانه اردن تکرار می شود و 12 کاهن از 12 قبیله اسرائیل هر کدام سنگی را برمی دارند تا نشان آنها باشد و به دنبال آنان 40,000 مرد جنگی از میان اسرائیلیان وارد ارض کنعان می شوند. در آن وقت خداوند به یوشع امر می کند که کاردهایی از سنگ چخماق بسازد تا با آنها همه مردان بنی اسرائیل را ختنه کند، زیرا آن مردان جنگی که با موسی از مصر بیرون آمده بودند همگی در طول 40 سال سرگردانی در بیابان سینا مرده بودند و فرزندانشان نیز ختنه نشده بودند. و اینک مردی با شمشیر برهنه در دست خویش روی یوشع ایستاد و یوشع از او پرسید تو با ما هستی یا با دشمنان ما؟ و آن مرد گفت من سردار لشکر خداوند هستم که مرا فرستاده است. پس یوشع به خاک افتاد و او را سجده کرد و مرد گفت که کفش‌های خود را از پایت بیرون کن، زیرا جایی که تو ایستاده ای مقدس است. و یوشع چنین کرد. پایان نقل قول. و خداوند به یوشع گفت اینک اریحا و پادشاهش و مردان جنگی آن را به دست تو تسلیم کردم. پس چون آن را تصرف کرده باشی هر موجودی را که در شهر است از مرد و زن و جوان و پیر و گاو و گوسفند و الاغ با شمشیر هلاک کن و ذینفسی را در آنجا مگذار و تمامی نقره و طلا و ظروف مسین و آهنین که به غنیمت گیری وقف من خواهد بود. و یوشع شهر را با آنچه درون آن بود به آتش سوزانید بجز راهاب فاحشه را که زنده نگاه داشت. صحیفه یوشع باب 6 2 تا 25. پس خداوند به یوشع گفت اینک ملک آی و همه قوم او را به دست تو دادم. پس تمامی مردان جنگی خود را بردار و به آی برو و چون شهر را به تصرف درآوردی آن را به آتش بسوزان. و شهر به آتش سوخته شد و یوشع و تمامی اسرائیل مردان آی را کشتند به طوری که کسی از آنان باقی نماند، زیرا که یوشع دست خود را پس نکشید تا تمامی ساکنان آی را هلاک کرد، لیکن بهائم و غنایم آن را اسرائیل برای خود به تاراج برد موافق کلام خداوند که به یوشع فرموده بود. پس یوشع آی را بسوزانید و آن را خرابه ساخت که تا به امروز باقی است. صحیفه یوشع باب 8 22 تا 25. پس خداوند به یوشع گفت از ادونیان مترس، زیرا ایشان را به دست تو دادم. و یوشع تمامی شب از جلجال کوچ کرده ناگهان بر ایشان برآمد و خداوند ایشان را پیش اسرائیل
منهزم ساخت و ایشان را در جیعن به کشتار عظیمی هلاک کرد و چون از پیش اسرائیل فرار می کردند خداوند بر ایشان از آسمان سنگ‌های بزرگ بارانید و مردند و آنانی که از این سنگ‌ها مردند بیشتر بودند از آنهایی که به شمشیر قوم اسرائیل کشته شدند. صحیفه یوشع باب 10 9 تا 11. در دنباله اینها در بابهای 22 تا 24 همین صحیفه یوشع 76 شهر دیگر نام برده می شود که یکایک آنها به همین ترتیب به دستور یهوه و با نظارت مستقیم او و گاه به فرماندهی خود او تصرف و قتل عام و غارت و سوزانده شدند. جالبترین بخش این صحیفه یوشع واقعی است که در باب 10 آن روی می دهد و حاکی از آن است که فرمانروایان اورشلیم و جیعون و هبرون و لاخیش و اجلون علیه یوشع و سربازانش با یکدیگر متحد می شوند و جنگ سختی میان آنها در می گیرد که یهوه سنگ از آسمان می باراند و بنی اسرائیل را پیروز می کند. ولی تلفات سنگینی به قوای یوشع نیز وارد می شود و یوشع برای اینکه انتقام بگیرد به خورشید دستور می دهد که بر بالای شهر جیعون متوقف شود و به ماه نیز دستور می دهد که بر بالای وادی ایلون بایستد و آفتاب و ماه آنقدر بی حرکت می مانند که یوشع و سربازانش مابقی مغلوب شدگان را نیز هلاک می کنند و آفتاب در تمامی روز به فرو رفتن تعجیل نمی کند و به نوشته تورات قبل از آن مثل آن واقع نشده بود که این کار بشود و بعد از آن نیز نخواهد شد. بعد از این سلسله کشتارها یوشع سال خورده می شود و قصد آرامش می کند، ولی یهوه به وی می گوید که هنوز شهرهای دیگری باقی مانده اند که باید مردم آن قتل عام شوند و خانه‌هایشان بسوزد تا بنی اسرائیل در آنها مستقر شوند و فهرست بلند بالایی از این شهرها در اختیار او می‌گذارد که در مورد یکایک آنها در باب 13 توضیح جامع داده شده است و به روی هم 60 شهر و قریه را شامل می شود. پس الحازار کاهن و خود یوشع و رؤسای قبایل 12 گانه اسرائیل شهرهای تصرف شده را بر حسب قرعه میان این قبایل تقسیم می کند. بابهای 14 تا 24 صحیفه یوشع ابن نون به شرح مفصل این مالکیت ها اختصاص یافته است. محقق ایتالیایی گارلی محتوای صحیفه یوشع تورات را اقتباسی از منظومه های حماسی آشوری می داند که به شرح پیروزی های خونین پادشاهان آن اختصاص یافته اند و نمونه ای از آنها این کتیبه پادشاه معروف آشوری است که اصل آن را در موزه باستانشناسی برلین میتوان دید. به یاری ایشتار و آشور خدایان بزرگ و به فتوای کاهنان مقدس با لشکریان و عرابه های جنگی خودم از کوهها گذشتم و به جانب کینابو رفتم. به شهر و قلعه محکم آن یورش آوردم
و آنجا را تصرف کردم. همه مدافعان قلعه را از دم تیغ گذراندم و 3000 اسیر را زنده زنده در آتش سوزاندم و حتی یک تن از آنان را باقی نگذاشتم تا به کار گروگانگیری رود. سردار دشمن را به دست خودم پوست کندم و پوستش را به دیوار شهر آویختم. آنگاه به جانب شهر طلا رفتم که به خوبی مستحکم شده بود و 3 بارو داشت. چون صاعقه بدان یورش بردم و سرانجام آن را گشودم. در 3000 سپاهی را در همان دروازه شهر از دم تیغ گذراندم. سپس بسیاری دیگر را در آتش سوزاندم. اسیران فراوانی نیز گرفتم که پاره ای را دست بریدم و پاره ای دیگر را گوش و بینی و چشمان بسیاری از آنها را درآوردم. از بدنهای کشتگان پشته ها ساختم و سرهایشان را به تاکهای بیرون شهر آویختم و جوانان و دختران را زنده در شعله‌های آتش انداختم. کاری که کردم خدای بزرگ آشور و خدای بزرگ ایشتار از من راضی شدند. سنگ نوشته آشور نظیریل آشوربانیپال پادشاه آشور در قرن 9 پیش از میلاد. پایان این فایل در صفحه 133.